سلام دوستان، خوش اومدید به یک قسمت دیگه. تو این آموزش میخوام در رابطه با ویزای تحصیلی انگلستان، مصاحبه ویزای تحصیلی راهنمایی بکنم و آموزش بدم. توی این آموزش دو تا فایل پی دی اف رو نشون میدم. یه فایل پی دی اف اونی هستش که لیست سوال ها هستش که بهتون نشون میدم. یه فایل پی دی اف یه سری آموزش ها هستش بر اساس اینکه نمونه سوال های خوب چی هستن با جواب های خوب، نمونه جواب های بد چیا میتونه باشه. اینا رو در رابطه باشون صحبت میکنم. در ابتدا باید یه توضیح در رابطه با ویزای تحصیلی انگلستان، مصاحبه ویزای تحصیلی انگلستان بگم. اونم اینه که مصاحبه ویزای تحصیلی انگلستان تقریباً از 3 سال پیش جدی‌تر شده و سفارت تقریباً حدود 30-40-50% اپلیکیشن ها رو براشون یه تایمی ست میکنه و یه مصاحبه براشون برگزار میکنه که توی این مصاحبه در رابطه با اهدافشون، دلایلشون، برنامه‌هاشون برای آینده، اینکه چرا این رشته رو انتخاب کردن، چرا این دانشگاه رو انتخاب کردن، واحدهای درسی چیا میتونه باشه، ازشون سوال میپرسه. ولی این مصاحبه ویزا یا credibility اینترویو، UKVI credibility اینترویو رو صرفاً سفارت ممکن نیستش ازتون درخواست بکنه که تو شرکت بکنید. ممکنه که دانشگاه هم قبل از اینکه به شما کس لتر بده یا همون پذیرش نهایی رو بده، ازتون بخواد که توی credibility اینترویو شرکت بکنید که چک بکنه ببینه که آیا شما مثلا اصطلاحاً یه جنوین استودنت هستین یا نه، مثلا بلدید چجوری جواب سوال ها رو بدید. و علت این که دانشگاه این مصاحبه رو برگزار میکنه بیشتر به خاطر اینه که میخوان جلوگیری بکنن از این که ویزای شما ریفیوز بشه. یعنی قبلش برای شما یه مصاحبه ای رو در نظر میگیرن که توی اون مصاحبه از شما سوال میپرسن. بعضی از دانشگاه اینجوری هستن که وقتی که ببینن شما مثلا سوالا رو خوب جواب نمیدید و مثلا زیر 50% همه رو نامرتبط جواب میدید، ریسک نمیکنن به شما کس لتر بدن و شما نمیتونید ازشون پذیرش بگیرید. و ممکنه که توی بعضی موارد، یعنی دانشگاه ها، این براشون یه جنبه آموزشی داره. یعنی مثلا حتی به شما اون مصاحبه آزمایشی که برای شما میذارن بیشتر به خاطر اینه که یه سری نکات رو به شما بگن و شما رو آماده بکنن. ولی اونم توی شرایطی اونا این کار رو انجام میدن که ببینم مثلا شما یه مقدار از موارد رو بلد هستید و مثلا 10-20% مشکل دارید، جوابای استاندارد نمیدید و برای اون موارد به شما میگن حالا شما برو روی این 3-4 تا سوال کار کن، جوابای بهتری پیدا کن، بعد دوباره براتون یک مصاحبه میذارن. یا اینکه مثلا همونجا به شما میگن که این سوالی که این مشکل داره، اشتباه جواب دادی، رو جوابش اینا میتونه باشه، اینجوری جواب بده اگه باهاتون مصاحبه کردن. اصولا مصاحبه ویزای تحصیلی انگلستان اینجوری نیستش که بخوان با این هدف با شما مصاحبه بکنن که شما ریفیوز بکنن. صرفاً به خاطر این با شما سفارت مصاحبه میکنه یا اون آفیسر یا کیس ورکر با شما مصاحبه میکنه که میخواد مطمئن بشه که شما یه دانشجو حقیقی هستید، جنوین استودنت هستید و کاراتون رو خودتون انجام دادید، بلدید. صرفاً از این یک استفاده از ویزای تحصیلی و با پذیرش گرفتن یه استفاده ابزاری نمی کنید و ناآگاه نیستید که بخواید همینجوری وارد بشید و بعداً نتونید اون درس ها رو پاس بکنید یا به هر دلایل دیگه دانشجو مناسبی نباشید و براشون یه مصاحبه میذاره. پس اون دید براشون نیستش که بیان مچ شما رو بگیرن و با یه دید منفی بخوان با شما مصاحبه بکنن که دلیل پیدا بکنن که حتما بخوان شما رو ریفیوز بکنن. اینجوری نبوده. تجربه من اینجوری نبوده که توی سالها حداقلش 99% اینجوری نبوده. و اصولا وقتی که از شما مصاحبه میکنن در رابطه با یه رنج زیادی از سوالها ممکنه که از شما مصاحبه بکنن و یه سری از سوالهای کلی رو ما میدونیم و بر اساس تجربه میدونیم که معمولا این سوالها رو میپرسن.
مثلا اینکه واحدهای درسی چیه، اینکه چرا این دانشگاه انتخاب کردید، چرا یوکی رو انتخاب کردید، هدفتون برای آینده چیه، فسیلیتی ها، امکانات دانشگاه چیا هست، آدرس دانشگاه چیه. ولی اینجوری نیستش که یه لیستی از سوالهای آماده داشته باشم و مثلا بگن که حتما همین سوالها رو میپرسن. چند تا نکته هستش که قبل از اینکه این سوالها رو بررسی بکنم اول لیست سوالها رو بهتون نشون بدم و بهتون بگم که جواب هر کدوم میتونه چیا باشه و بعدش جوابای مناسب استانداردی که معمولا دانشجوها نوشتن و پاس کردن مصاحبه ها رو بهتون نشون بدم. قبل از اون چند تا نکته باید بهش اشاره بکنم. یکی این که سطح زبان انگلیسی خیلی مهمه، یعنی قسمت عمده پاس کردن شما، اون قسمت عمده‌ای که ممکنه که شما رو به موفقیت برسونه اینه که رو سطح زبان انگلیسیتون کار بکنید و این انتظار رو داشته باشید که یه شخصی قرار با شما مصاحبه بکنه که با لهجه بریتیش با شما صحبت میکنه، ولی لهجه بریتیشی هستش که استاندارد و فقط ممکنه که یه مقداری گوش ما بهش عادت نداشته باشه، ولی با انگلیسی استاندارد از شما سوال میپرسن. مورد بعدی اون چیزی هستش که معمولا ما به دانشجوها میگیم که مطمئن بشن واقعا سوال چیه و بر اساس حدس و گمان یک جوابی رو سریع به آفیسر ندن و این احتمال رو همیشه در نظر بگیرید که ممکنه که سوال رو خوب متوجه نشده باشه و جامپین نکنید که بخواید سریع اون جوابی که توی ذهنتون هست. اگر متوجه نمیشید سوال رو ازشون بپرسید. من دیدم مواردی که دانشجو مثلا خیلی زیاد توی مصاحبه از اون کیس ورکر یا از اون کسی که داره باش اینترویو میکنه، اون کسی که اینترویو میکنه کیس ورکر نیستش، آفیسر نیستش، یه شخصی هستش که صرفا با شما مصاحبه میکنه و تایپ میکنه. ازش به تعداد دفعات زیاد پرسیدن که مثلا میشه آیا مثلا تکرار بکنه و این منجر به ریفیوزی نشده، هرچند تعدادش خیلی زیاد بوده و مثلا شاید توی یه مصاحبه 40-50 دقیقه‌ای حداقل مثلا شاید 20 بار از اون شخص خواسته که سوالش رو تکرار بکنه و این لزوما این رو میتونن به این دلیل در نظر بگیرن که شاید سرعت اینترنت ضعیفه و به خاطر اینه که ممکنه که شخص متوجه سوال نشده باشه. پس همیشه از اینکه از سوال مطمئن بشید، بدونید که آیا جوابی که میدید مرتبط باشه، چون اگه جواب مرتبط ندید اینها بعدا میتونن این تعداد زیاد، اگه یه مورد باشه که خب میگن احتمالاً اشتباه شده بعد متوجه شدن نپرسیده، ولی که تعدادش زیاد باشه وقتی که ریفیوز میکنم میگه شما سطح زبان انگلیسی خوبی ندارید، لیسنینگ خوبی ندارید و وقتی من این سوال از شما پرسیدم جواب نامربوط دادید. اینجوری ریفیوزال لتر 2 مورد دیدم و دیدم که به خاطر اینکه سوال رو حالا نامرتبط جواب دادم. مثلا ازش پرسیده که این دانشگاه چه فسیلیتی هایی داره و اون متوجه نشده و گفته آدرس دانشگاه توی این لوکیشن هستش، ولی جواب نامرتبط داده و منجر به ریفیوزی شده. مورد بعدی اینه که معمولا یا عمدن یا سهوا ممکنه که یه سری از سوالا رو از شما تکراری بپرسن، یا ممکنه که سوالی که از شما بپرسن عیناً تکراری باشه، یا اینکه ممکنه که بخشی از اون جوابی که شما قرار برای این سوال بدید و توی سوالهای قبلی ارائه کردید، یعنی بهش گفتید. مثلا اگر از شما پرسید چرا این دانشگاه رو انتخاب کردید، شما دلایلتون رو توی یه سوال قبلی گفتید و حالا از شما توی سوال بعدی پرسیده که در مقایسه با یک دانشگاه دیگه‌ای هم که ازش آفر داشتی با هم مقایسهشون بکن و بگو چرا این موردی رو که الان باش پذیرش داری رو ازش پذیرشش رو قبول کردی. ممکنه این به ذهن شما برسه که من جواب این سوال رو دادم و اون شخص باید توی ذهنش باشه و اولین چیزی که به ذهنتون برسه اینه که بهش بگید که جواب این سوال رو دادم، به نحوی بگید که جواب این سوال رو دادم. خب اینجا باید رعایت بکنید که مثلا یه مقداری فرستریتد نشید و ممکنه که هم غیر عمد هم عمدن یه سوالی رو از شما تکراری دوباره بپرسن که ببینن که آیا شما یه سری جوابا رو فقط حفظ کردید یا اینکه نه میتونید وارد مکالمه بشید و ببینن که اون جوابی که دوباره برای این سوال میدید رو چجوری، آیا با همون جملات استفاده میکنید، ارائه میکنین. و این رو هم در نظر بگیرید اون کسی که با شما مصاحبه میکنه یک آفیسر نیستش که بگن حالا تصمیم گیرنده از توی پرونده شما، اون شخص یک اینترویور یا یه تایپیسته و توی صحبتی که شما توی جوابایی که بهش میدید سعی کنید که آهسته صحبت بکنید و شمرده صحبت بکنید، چون که اون ممکنه که همزمانی که داره با شما مصاحبه میکنه، چون تعداد زیادی مصاحبه میکنه، همزمان تایپ میکنه و میفرسته برای کیس ورکر یا همون آفیسر یا همون اینتری کلیرنس آفیسر ECO و شما
و ممکنه من تو موارد زیادی من دیدم که آفیسر اون اینترویور به شخص گفته که آهسته تر صحبت بکن، که آهسته تر جوابها رو بگو که من عقب نیفتم، همزمان دارم تایپ میکنم. و یکی از علتهایی که ممکنه که یک سوال رو دوباره از شما تکراری بپرسه به خاطر اینه که چون حواسش به تایپ کردن بوده، احتمالاً دیگه یادش نبوده که این سوال رو به نفع شما جواب دادید، یا همزمان که داشته تایپ میکرده برای سوال قبلی چون عقب افتاده الان داره میره توی سایت دانشگاه دوباره چک بکنه، همزمان که جواب شما رو میبینه چون میخواد به چالش بکشه شما رو، دوباره اون سوال از شما بپرسه که دوباره همزمان آنلاین توی سایت دانشگاه ببینه که بتونه دنباله اون سوالای بیشتری از شما بپرسه. اصولا قبل از اینکه حالا سوالا رو شروع بکنم و یکی یکی معرفی بکنم، اصولا اینجوری نیستش که بخوان اصولا اون دید منفی یا همراه با استرس نباید اصلا نسبت به مصاحبه داشته باشه. دو تا چیزی که میتونه خیلی براتون ضرر داشته باشه، یکی این که زبان انگلیسیتون خوب نباشه، روی جنرال انگلیشتون کار نکرده باشید، و مورد بعدی اینه که استرس داشته باشید و به خاطر استرس، چون مواردی رو دیدم که شخص بشه خیلی آماده بوده، کاملا آماده بوده و هیچ مشکلی نبوده، ولی توی در نهایت بازم پاس کرده مصاحبه رو، ولی توی جلسه خیلی استرس داشت و اون استرس باعث شده که مطالب رو پراکنده گفته و خیلی از مطالبی که آماده کرده بود رو هم قبلا با هم تمرین کرده بودم یادش رفته، یا به خاطر استرس کلا نتونسته کاور بکنه. ولی در نهایت توی اینترویو قصدشون اینه که بتونن تشخیص بدن افرادی که آنچنان آماده نیستن، آنچنان آگاه نیستن و اینها رو پیدا بکنن و اون به چالش بکشونن که اون دلایلی پیدا بکنن که بتونه مثلا دلیل منطقی باشه برای ریفیوز کردنش. با دید منفی نمیاد، ولی اگر ببینن که شما توی متوجه شدن مطالب مشکل دارید، مطالب رو مرتبط جواب نمیدید، جوابا به نظر میاد که حفظ کردنی ممکنه از قبل حفظ کردید، یا اینکه دارید از روی یک متنی میخونید، برای اینا ممکنه که بیان مثلا این دلایل رو پیدا بکنن و بگن که خب که شما جواب رو نامرتبط دادید و من این سوال از شما پرسیدم، شما یه سوال دیگه، حالا دو سه تا ریفیوزال لتر توی آموزش‌های بعدی مصاحبه نشون میدم که گفته مثلا آفیسر گفته من از شما این سوالو پرسیدم، شما جواب نامرتبط دادی، من از شما یه سوالی رو مجبور شدم چندین بار بپرسم و شما متوجه نشدی، پس شما توانایی زبان انگلیسی نداری و آماده نیستی برای اینکه بخوای توی یوکی درس بخونی و به خاطر اینا من شما رو ریفیوز میکنم. تجربه من توی 5-6 سال گذشته نشون میده که هر شخصی که ریفیوز شد، یعنی منطقی، به نظر من منطقی ریفیوز شد و آنچنان آمادگی نداشت. یعنی اگر مثلا تحقیق بکنید، زبان انگلیسیتون خوب باشه، تحقیق خوب بکنید، داده های زیادی داشته باشید، مصاحبه UKVI اصلا سخت نیست و راحت میتونید پاس بکنید، اصلا جای استرس نداره. معمولا هم مصاحبه به شانسه، ممکنه که مصاحبه شما 5 دقیقه 10 دقیقه زمان ببره و فقط صرفا یه سری از سوال بپرسن، اسم دانشگاهتون چیه، اسم درستون چیه، واحدهای درسی چیه، آدرس دانشگاه کجاست، خداحافظ. یا اینکه ممکنه تا 1.5 ساعت زمان ببره. خودشون میگن که تا 90 دقیقه ممکنه که مصاحبه زمان ببره. معمولا اول مصاحبه ازتون میخوان که اسمتون رو بگید، تاریخ تولدتون رو بگید، میگه من اینترویور شما هستم و قراره یه چند تا سوال ازتون بپرسم، مثلا حالتون چطوره، ممکنه یه سری سوالای جنرال در ابتدا ازتون بپرسه، آب و هوا چطوره، کدوم شهر زندگی میکنید، ترافیک تو اون شهر چطوره، موارد مختلف سوالای جنرال، پس آشنایی داشته باشید. معمولا آب و هوا چطوره، کدوم شهر زندگی میکنید و زندگی تو اون شهر چطوره رو من دیدم که زیاد تکرار شده اگه بخواد سوالای جنرال بپرسه. بعد از اون شروع میکنه سوالا رو معمولا از سوالای جنرال به سوالایی که با دیتیل هستن یکی یکی از شما سوال میپرسه. حین جلسه، اول جلسه ممکنه ابتدای جلسه باشه یا اواسط جلسه باشه، ممکنه ازتون بپرسه کسی با شما تو اتاق هست، شما باید بگید نه، کسی نباید باشه با شما پیش شما که مثلا نگاش بکنید ازش، مثلا دنبال جواب باشید. از شما پرسه نوت دارید، شما جوابش نه، شما جای نوت ندارید. من توصیه میکنم که نوت، منظورم اینه که مثلا 10 تا برگه آچاری که نوشته باشید یکی یکی بخواید نگاه کنید، چشتون نشون داده بشه که دارید از رو کاغذ میخونید، این بده. ولی اگه به صورت بولت پوینت، چون
عدد ممکنه که عددها رو ممکنه بخواید بگید، نکات رو به صورت بولت پوینت میتونید گوشه لپتاپتون بچسبونید. در نهایت میتونید بگید که نه نوت ندارم، ولی خب یه سری بولت پوینت، افراد ممکنه که یه سری نکات رو فراموش بکنن. به نظر من اوکیه و تا الان هم هر دانشجویی حالت نکته به صورت کلمه یا جمله کوتاه داشته، کسی هیچ مشکلی براش پیش نیومده و چشتون هم خب بهتره که مثلا زیاد این ور اون ور نره که مشخص بشه که شما دارید از یک جایی میخونید. این موارد رو رعایت بکنید که نگن بهتون که دارید از روی چی میخونید. توی مصاحبه توی سطح دانشگاه من دیدم که اون کسی که مصاحبه میکنه که میخواد بیشتر تست بکنه ببین شما آماده هستید، اگه آماده نیستید به شما پذیرش نده، گفته که لپتاپو بچرخون من تو اتاق رو ببینم که خب توی این حالت یعنی کسی نباشه، مرتب باشه و ورق و کاغذ و اینا نباشه اونجا بهتره و این رو باید حواستون باشه. ولی توی سطح سفارت، توی مصاحبه خود اینترویور برای UKVI من ندیدم که بگن لپتاپ رو نشون بده. توی مصاحبه ممکنه که اون کسی که با شما مصاحبه میکنه تصویرش باشه. 90% موارد تجربه‌ای که من دیدم تصویر ندارن، یعنی اونا فقط صداشون هست و شما تصویرتون دیده میشه. و یه چند مورد هم دیدم که خب اون اینترویور بوده تصویرش و در نهایت هیچ فرق نمیکنه، خیلی خیلی فرندلی هستن و مشکلی از این بابت اینکه حالا تصویرش باشه یا نباشه نیست. توی روند مصاحبه چندین بار ممکن است شما پرسن الان اوکی، استرس نداری و از این حرفا، معمولا خیلی فرندلی هستن. نکته قبل از اینکه سوالا رو حالا شروع کنم، یه نکته دیگه ای که مونده اینه که خودت یعنی با انواع مختلفی که یک سوال ممکنه پرسیده بشه آشنا بشید و وقتی از شما مثلا میپرسه میخواد اسمتون رو بپرسه، ممکن ازتون بپرسه که what's your name، ممکن ازتون بپرسه could you please state your name، could you please confirm your name، این could you please tell me your name، ممکنه این به شیوه های مختلف بپرسه و شما اینجوری نشه که اگر فرم سوال رو یک جور دیگه از شما پرسید شما نتونید جواب بدید. حالا این توی سوالای مثلا what's your name این راحته، و تو موارد دیگه ممکنه که یه مقداری سردرگمی به وجود بیاره و بهتره که حواستون به این باشه. و معمولا هم یه آیدی همراهتون باشه، آیدی کارتی، ترجمه برث سرتیفیکت یا اینکه مثلا آیدی کارت، مثلا کارت ملی ترجمهش این همراهتون باشه. ممکنه بگن که گوشه کنار صورتتون نگه دارید که مطمئن بشن که خودتون هستید. معمولا از سوالایی همونطور که گفتن سوالای جنرال از شما شروع میکنن. could you please state your name، شما اسمتون رو کامل میگید. ممکن ازتون بخوان که مثلا اسپل بکنید اسمتون رو، که شما مثلا اسمتون رو اسپل میکنید، حروفی میگید، کامل اسم و فامیلیتون رو کامل میگید. و توی یک موارد خیلی محدودی من دیدم که به جای اینکه از شما بخواد که جواب بدید از شما خواستن که تایپ بکنید، یعنی اونجایی که توی نرم افزار مایکروسافت تیمز که باهاتون مصاحبه میکنن اونجا مثلا جواباتون رو بنویسید، یعنی میخوان که شاید سرشون شلوغ یک جای دیگه دارن مصاحبه میکنن و شاید هم میخواسته توی اون مورد خاص رایتینگ اسکیلزتون رو چک بکنه که این رو هم در نظر داشته باشید. و معمولا توی مصاحبه what's your mother's name رو میپرسن. این من 2 تا حدس براش دارم، یکی این که خب توی پاسپورت های ما اسم پدر فقط هست و اینا میخوان اون رو هم کانفرم بکنن، یا اینکه میخوام بدون اگه شما خودتون نیستید یک شخصی رو گریم، شاید حدس منه، اگه یه شخصی رو گریم کردن این به ذهنش نمیرسه که اسم مادر طرف رو بخواد حفظ بکنه و چون توی پاسپورت نیستشون یه سری موارد کلی داره و اینو میپرسن که مچش رو بگیرن. و در نهایت what's your father's name mother's name اینا ممکن ازتون بخوان اسپل بکنید. what's your date of birth، تاریخ تولدتون رو حفظ باشید و میلادیش رو، پاسپورت نامبرتون رو باید حفظ باشید. بعد از اینا شروع میکنن سوالای مرتبط با درس و رشته و دانشگاه و لوکیشن و هزینه ها و اینا میپرسن که توی این ویدیویی که احتمالاً بلند میشه حداقلش 1 ساعت و نیم 2 ساعت میشه، من میخوام همین سوالا رو کاور بکنم، راهنمای کامل باشه که مطمئن باشید. What's your course name، شما وقتی که چی میگیرید، وقتی که به مرحله ویزا رسیدید شما یک کس لتر دارید که توی اون یه سری از این اطلاعات رو نوشته شده. شما اولویت رو بذارید روی این که این جوابایی که میدید بر اساس اون، اگه جواب اون سوال توی کس لترتون هست طبق اون چیزی که توی کس لترتون هست بگید. مثلا اگر وقتی که قبلا که پذیرش گرفتید اسم
رشته‌ای که بر پذیرش گرفتی توی پذیرشتون نوشته شده که International Business Management، ولی توی کسلترتون نوشته International Business Management Full Time، شما طبق اون دقیقا اون چیزی که توی کسلترتون جواب بدید، همونطوری که فرم ویزا اپلیکیشنتون رو دقیقا طبق کسلترتون پر کردید. و وقتی ازتون میپرسن که what's your course name، خب اسم دورتون رو میگید، سعی کنید اون مقطعش رو هم بگید، یا اگر نگید ممکنه که ازتون بپرسن what level of study is this course. شما معمولا جواب رو بدید. اگه مثلا فوق لیسانس میگید که Masters Degree International Business Management و لازم نیست جواب بیشتری بدید. What's your university name، اسم دانشگاه رو میگید، میتونید بگید که اسم دانشگاه رو کامل میگید. و what are your course fees از شما میپرسن، شهریتون چقدره. وقتی ازتون میپرسن what are your course fees، شما هم میتونید بگید که مثلا 22,000 British pounds و میتونید بگید در ادامهش بگید out of which I have paid 5,000 British pounds as deposit. یا اینکه اگر مثلا نگید چقدر دیپازیت پرداخت کردید، معمولا ازتون میپرسه. معمولا یه نکته رو بگم، دقیقاً طبق مثلا این لیست از شما سوال نمیپرسه. مثلا ممکنه که وقتی از شما پرسیدن what's your date of birth، ممکنه یهو ازتون بپرسه how much deposit have you paid for this course، و اصلا کورس فیز رو از شما نپرسن، هزینه شهریتون رو از شما نپرسن، که شما اون مقدار دیپازیت، اون مقدار پیش پرداختی که پرداخت کردید رو میگید. یه سوالی که هست معمولا ممکنه این کمتر من دیدمش که how did you pay، اینکه چجوری پرداخت کردید، ممکن ازتون بپرسن. حالا مثلا پرداخت کردنش میتونید بگید که دو تا جواب براش هست دیگه. یا اینکه شما خودتون هزینه‌های تحصیل خودتون رو دارید مثلا قرار پرداخت بکنید و تمکن به نام خودتون هست، که در جواب اون میگید که I have paid the deposit myself. اگر نه اسپانسر مالیتون پدر یا مادرتون هست، میگید که my financial sponsor is my father، یا اگه مادرتون هست my mother and they have paid the deposit for me. What are your course modules؟ کورس ماژول ها خیلی مبحث مهمی هستش. واحدهای درسی از شما میپرسن واحدهای درسیتون چیه. معمولا اینجوریه که وقتی مسترز هست، اصولا وقتی که توی لول فوق لیسانس هست، چون یک ساله هستش، خب معمولا 6 7 تا 4 تا 5 تا واحد درسی بیشتر نیستش و شما میتونید این لیست بکنید. ولی توی مقاطع دیگه مثل کارشناسی، چون 3 سال هست، 3 تا 4 سال هست، ممکنه که این شما لیست بخواید همه رو. عموما اینجوریه که من اون توصیه‌ای که از دانشگاه ها دیدم اینه که میگن کورس ماژول های فقط سال اول رو بگید، لیست بکنید به ما بگید، کفایت میکنه. اونا هم بر اساس فیدبکی که از ویزاهای قبلی گرفتن این توصیه رو میکنن دیگه. ولی توصیه من به شما اینه که کورس ماژول ها رو همه رو بدونید، یعنی همه کورس ماژول ها رو بدونید، توضیحاتش هم بدونید. وقتی توی سایت دانشگاه میبینید که مثلا کورس ماژول های نوشته اسم کورس ماژول چیه، چند تا کردیت هستش و توضیحات در رابطه باش نوشته. معمولا من توصیه که به دانشجوها دارم، معمولا از دو سال گذشته تا الان، اینه که کورس ماژول ها رو لیست بکنید و بگید که از اینها من به این از همه علاقه بیشتر دارم. اگر اینو نگید معمولا خودشون از شما میپرسن. معمولا اگر الان این یه ترندی بین اون کسایی که مصاحبه میکنن هستش که این سوالو میپرسن، ولی شما همیشه میگید که مثلا این 6 تا درس کورس ماژول های من هستش، من از اینا این مورد مثلا 2 رو کامپیوتر پروگرامینگ رو مثلا دوست دارم. چرا؟ باید بعدش بگید که چرا، باید یه دلیلی بیارید که مثلا ربطش بدید به گذشته شما. من یه تجربه چون توی این حوزه مثلا برنامه‌نویسی دارم، به نظر من این خیلی کمک میکنه که من به دانش قبلیم اضافه بکنم و هدفم هم اینه که در آینده توی حوزه برنامه‌نویسی کار بکنم و به خاطر این مورد به من خیلی کمک میکنه. ولی اینو در نظر بگیرید که همیشه پلن بی و سی داشته باشید، چون که وقتی که موارد مختلفی دیدم که شخص وقتی اینو گفته، اون گفته حالا به غیر از این دیگه چه واحدی رو دوست داری و چرا. یعنی شما همیشه 3 مورد رو اینجوری، 3 مورد از این کورس ماژول ها رو آماده داشته باشید که توضیحات در رابطه باش بدونید و دلیل اینکه چرا مثلا اینا رو دوست دارید و چه کمکی به شما میکنه رو بدونید، که اگه از شماره خاص به چالش بکشن شما بتونید جواب بدید، که نمونید که این اون فکر نکنه که خب این چون میدونسته فرمت سوالا چجوریه یه دونه رو حفظ کرده، من حالا 2 3 تا دیگه پرسیدم نمیدونسته، اینو فقط حفظ کرده بود. و این براشون تا حدی عجیبه که شخص فقط به یه واحد علاقه داشته باشه. میتونه دلیل بر
ریفیوز باشه، ولی صرفا به تنهایی نه. معمولا یه مورد، دو مورد، سه مورد اشتباه میگید و سه مورد رو توی ریفیوزال لتر اگر باشه میارن. ولی خب شما یه شخصی که خودش صفحه دانشگاه رو کامل خونده، خودش رفته تموم ویدیوهای یوتیوب رو دیده، با دانشگاه لینک بوده در مورد آدرس دانشگاه چیکار، این نه افراد معمولا ریفیوز. کلا مصاحبه UKVI خیلی راحته و اونقدر سخت نیست، من اینکه خیلی بد شانس باشید و به یه شخصی بر بخورید که حالا برای روز بعدی داشته و اومده که ریفیوز بکنم. توی این سوال What are your course modules ممکنه که از شما بپرسن که How do you think these course modules would help you with your future career aspirations؟ شما فکر میکنید که این واحدهای درسی چه کمکی به اهداف کاری آیندهتون ممکنه که بکنه؟ پس شما این رو یعنی در مورد این موضوع فکر بکنید، چون ممکنه که این سوال مطرح بشه، به نحوی معمولا مطرح میشه که شما در مجموع برای مصاحبه UKVI شما بهتره که حتی اگه تخیلی هم شده، شما یک مسیر واضحی رو توی ذهنتون برای آینده شغلی خودتون داشته باشید. میتونه زیاد حالا واقع گرایانه نباشه، اصلا واقعی نباشه، ولی این رو داشته باشید که بتونید با اعتماد به نفس این رو جواب بدید که شما باید اون 2-3 تا کورس ماجولی که انتخاب میکنید رو بتونید توی فرمتی جواب بدید. بگید که مثلا من بعداً میخوام وارد دیزنی بشم، این کورس ماجول اختصاصا توی این دانشگاه چون روی این موارد کار میکنه و این در راستای مثلا اهداف دیزنی هستش، به من خیلی کمکی میکنه که اینجوری توی این زمینه آماده بشم و بتونم بعداً توی رزومم بنویسم که من این ماجول رو توی این دانشگاه گذروندم. اصولا این واتار کورس ماجول ها مهمه. ما کورس ماجول های مندتوری داریم و آپشنال داریم و من دیدم بعضا آفیسر برای اینکه به چالش بکشه، چون حدس میزده که شخص حفظ کرده، فقط چند تا رو حفظ کرده، گفته که which optional modules are you interested the most، و یعنی اون واحدهای اختیاری کدومشه که شما رو جذب میکنه و برای جالبه و چرا و فکر میکنید چه کمکی بهت میکنه. پس این رو هم در نظر داشته باشید که توی این سوال ممکن اینجوری هم به چالش کشیده بشه. Why have you applied to this course؟ چرا اصلا برای این درس اقدام کردی؟ خب توی این جواب شما میتونید بگید که مثلا واحدهای درسیش چیه، اساتید کیا هستن، این دیپارتمانی که این رشته قرار توش برگزار بشه چه فسیلیتی هایی داره، چه اواردایی به دست آورده، چه جوایزی کسب کرده. بعضی وقتا مثلا یه دیپارتمان بیزینس هم منیجمنت مثلا مثلا دانشگاه یورک ممکنه که رتبه مثلا 5 توی یوکی رو داشته باشه، رتبه 2 توی یوکی رو داشته باشه. میتونید بهش اشاره بکنید که من این رو این رشته رو انتخاب کردم به خاطر اینا، و میتونید در نهایت یه مورد دیگه بگید که مثلا اگر یه لیسانسی دارید میتونید بگید که خوندن این رشته، فوق لیسانس گرفتن توی این رشته، حالا میخواید فوق لیسانس بگیرید، میتونه من کمک بکنه که این رو مثلا به رزومم اضافه بکنم و شانسم برای آینده رو افزایش بده. میتونید بگید چیزی که من به افراد معمولا میگم اینه که مثلا من به خاطر تجربیات کاری که داشتم تا الان مرتبط با این رشته هستش که به اونها اضافه میکنه. معمولا جواب ثابتی نیستش برای سوالها و بیشتر مهم اینه که یه سری اصول جواب آماده داشته باشه تا اینکه معمولا اونجا شوکه بشید و ندونید چه جوابی در جواب نامرتبط بدید، خب منجر به ریفیوزی میشه. How would studying this course help you with your career plans؟ توی فرمت خیلی از سوالها نزدیک به هم هستن و جواباشون هم میتونه نزدیک به هم باشه و بعضی از این سوالایی که من نوشتم یه فرم دیگه ای از همون سوال هست. خوندن این درس چه کمکی به اهداف آیندهتون میکنه برای آینده، که شما اهداف آیندهتون رو میگید، یه ارتباطی بین این رشته، واحدهای درسی این رشته، اساتید این دیپارتمان توی این دانشگاه ربطش میدید که چه کمکی میتونه به آیندهتون میکنه. حالا همیشه اون جنبه مالی، اون جنبه‌ای که شخص ممکنه که مثلا حقوق بیشتری، درآمد بیشتری در آینده داشته باشه، یکی از مواردی هستش که میتونه جالب باشه. رنگ دانشگاه میتونه جالب باشه، اواردای این دیپارتمان، این رشته میتونه جذاب باشه برای انتخاب دانشجو. کلا توی صفحه اون رشته
خیلی معمولا اکثر دانشگاه خیلی چیزا نوشتن که میتونه به شما کمک بکنه که اینفورمیشن به دست بیارید. سوال بعدی در رابطه با کورس استراکچر هستش و در رابطه با فرمت این رشته تحصیلی از شما میپرسه. وقتی از شما میپرسن what is the course structure، شما باید خب اگه قبلش از شما ماژول ها رو پرسیده، شما خب میگید من ماژول ها رو که توی سوال قبلی گفتم یا میتونید دوباره تکرار بکنید. جواب این سوال چند تا ماژول، چند ترم، چند سال، شروع و پایانش کیه، کورس قرار چجوری ارائه بشه با سمینار، لکچر، گروپ پراجکت و چجوری قرار ارزیابی بشه، مود اف اسسمنت چجوری که خودش هم یه سوال جدا داره و کورس استراکچر باید اینجا این موارد رو توش کاور بکنه. هر چیزی که در مورد فرمت ارائه شدن این رشته در جوابش باید بگید. سوال بعدی این در جواب همین سوال قبلیه. سوال بعدی what is the mode of assessment؟ mode of assessment معمولا که قرار چجوری ارزیابی بشه، چجوری به شما قرار بر چه مبنایی قرار به شما نمره بدن. توی معمولا صفحه رشته نوشته که مثلا 50% بر اساس مثلا امتحانایی که میگیرن، 20% بر اساس کلاس پارتیسیپیشنه و مثلا 30% ممکنه که بر اساس پروژه هایی که انجام میدید ریتن پراجکت مثلا باشه. آدرس دانشگاه رو ازتون میپرسم. معمولا برای آدرس دانشگاه هم معمولا توی فوتر دانشگاه نوشته شده و یا اینکه توی گوگل که سرچ میکنید اونجا روی مپ نوشته شده. این رو در نظر بگیرید که ما یه یونیورسیتی ادرس داریم، یه اون جایی هستش که رشته شما قرار برگزار بشه. مثلا یه جای سنترال باشه و کمپس های مختلفی داره که شما مثلا توی کمپس داروین مثلا درستون برگزار میشه که معمولا به عنوان پلیس آف استادی توی کسلترتون نوشته شده. شما جفتشو داشته باشید، جفتشو بدونید، ولی اگه این دوتا با هم فرق دارن توی جوابتون بگید. یه سوالی معمولا میپرسن، معمولا توی موارد خاص وقتی وارد جزئیات میپرسن میگن که وقتی از شما پرسن لوکیشن دانشگاه چیه، ممکن ازتون بپرسن که بگن که حالا در مورد اون اطراف دانشگاه چی میدونی، چی هست اونجا، پارک هست، پاساژ هست، کافه هست، سینما هستش. این چیزا رو میتونید بدونید، یعنی باید بدونید. ممکن ازتون بپرسن چه امکانات رفاهی در نزدیکی دانشگاه هست. در مجموع ممکن ازتون این سوال رو هم بپرسن که شما قرار چجوری از خوابگاهتون به دانشگاه رفت آمد بکنید، آیا تخفیف‌های دانشجویی هست یا نه. موارد خیلی عجیبیه. مثلا توی راهنمای خودشون برای اون چیزی که دولت نوشته برای کیس ورکرها، برای آفیسرها نوشته که اگر مثلا یه دانشجویی، یه اپلیکنتی متقاضی در رابطه با تخفیف‌های دانشجویی، این مثال رو عیناً آوردن که در رابطه با اینکه چجوری میخواد پابلیک ترانسپورتیشن، چجوری این جواب رو نمیدونی، صرفاً دلیلی بر ریفیوز کردنش رو نمیتونه باشه. حالا اون مورد خیلی جزئیاته ولی اگه این اضافه بشه موارد دیگه ممکنه که از دلایل ریفیوزی باشه. پس روی مپ ببینید آدرس دانشگاه کجاست. روی نقشه هم نزدیک دانشگاه، هم سنترالش، هم اون کمپسی که قرار رشته شما برگزار بشه ببینید که اون نزدیکی مثلا چی هست که بتونید بگید مثلا این موارد رو دیدم، من روی نقشه دیدم این چیزا هستش نزدیک، اینا مثلا برای تفریحات، برای استراحت بین کلاس‌ها اینا میتونه به من کمک بکنه. یه سوالی که هستش که why have you decided to study in the UK؟ ممکن است why have you chosen to study in the UK؟ Why did you decide to study in the UK؟ Why have you chosen the UK to pursue your academic aspirations؟ این سوالا به انواع مختلف ممکنه بپرسن. ممکن وسط سوالا بیاد، ممکن اول سوالا از شما بپرسه که شما در جوابش صرفا نمیتونید بگید که مثلا UK به ایران نزدیک، آب و هواش هم مثلا برفی نیستش همیشه. این جواب مناسبی براشون نیستش و شما باید بتونید به این نکتهش، به چند تا نکته باید بتونید اشاره بکنید. مواردی که من معمولا به دانشجو میگم که جواب بدن اینه که خب دانشگاه یوکی سطح خوبی توی جهان دارن، معمولا سطح بالایی از ریسرچ اکسلنس، تیچینگ اکسلنس دارن، استودنت ساتیسفکشن، همه فاکتورهایی هستش که معمولا دانشگاه ها رو بر اساسش رتبه بندی میکنن. فسیلیتی های خیلی عالی دارن، رپیوتیشن جهانی خیلی بالایی دارن و در ارتباط با صنایع هستن. اینا رو که گفتید و چند تا موارد اینجوری دلیل تخصصی آوردید، در نهایت میتونید به این نکته اشاره بکنید که خب مثلا مسترز دیگری توی یوکی 1 ساله هست، فشرده هستش،
اگر لیسانس دارید میخونید میتونید بگید که استادینگ مثلا لیسانس خوندن توی یوکی 3 ساله است، ولی اگر من بخوام تو کشور خودم بخونم یا توی مثلا آمریکا یا کانادا یا استرالیا بخوام بخونم 4 ساله است. اینجوری زمان سیو میکنه و در عین حال به این نکته اشاره بکنید که میدونم که وقتی که شما 3 ساله میخونید مثلا کارشناسی یا فوق لیسانس 1 ساله میخونید، این کامپرس هستش و شما کانسنتریشن بیشتری باید وقت بیشتری بذارم و میدونم که اینجوری نیستش که صرفا آموزش فشرده هست و وقت بیشتری باید براش بذارم. در ادامه همه این مواردی که گفتید میتونید در ادامه اینها وقتی همه اینا رو گفتید آخرش بگید که خب اوکی، از نظر مثلا مسافتی به کشور منم نزدیکتر نسبت به آمریکا و کانادا، از اون طرف کشور مثلا معمولا نسبت به اینترنشنال استودنت ها ولکامینگ هستن، اینکلوسیو هست. این موارد رو میتونید بهش اشاره بکنید ولی صرفا این 2 تا مورد آخری که گفتم که جنرال هستن و نگید، معمولا آخر جواباتون بگید. اینجا ممکنه که شما رو به چالش بکشن و از شما بخوان که بگن که مقایسه بکنید و مثلا با کانادا و آمریکا و استرالیا و آلمان. برای آلمان که میتونید بگید که خب من زبون اون کشور مثلا آلمانی هستش، من باید درسته که ممکنه یه رشته رو پیدا بکنم که به زبان انگلیسی برگزار میشه، ولی زبان روزمره و زبان کشور رو خب باید آلمانی یاد بگیرم که وقت بیشتری از من گرفته میشه. در مقایسه با کانادا و آمریکا میتونید به اون نکته چی اشاره بکنید؟ به اون نکته که فشرده هستش و توی یوکی میتونید این رو فشرده تر بخونید، سریع تر بخونید و در انتهاش باز اشاره بکنید به اینکه به کشور خودتونم نزدیکتره. به اون موارد میتونید اشاره بکنید. اینجا ممکنه که دوباره شما رو به یه چالش بکنید. یه سوالی هستش که توی دل این سوال هستش که ممکنه معمولا بپرسن، معمولا 10-20% موارد دیدم که این سوال رو میپرسن، ولی میگم اونم اینه که یه فاینانشال جاستیفیکیشن باید برای این باشه که شما چرا میخواید اینو تو یوکی بخونید، همینو چرا تو کشور خودتون نمیخونید. و از شما ممکنه بپرسن که اگر بخواید همین رشته رو، آیا همین مثلا رشته مگه تو کشور خود ارائه نمیشه؟ اگر ارائه نمیشه که میگه ارائه نمیشه، چون ارائه نمیشه من نمیخونم. مطمئن باشه، چون اینا ممکنه من سرچ بکنم و بیان بگن که نه مثلا این رشته توی این دانشگاه ارائه میشه و شما آگاه نیستی. ولی اگه ارائه میشه شما میتونید بگید که خدماتی که میگیرید، این هزینه‌ای که میکنید بابتش خدماتی که میگیرید چه دلیلی داشته که شما یوکی رو انتخاب کرده. خب اگه مثلا رنکی میتونید بررسی بکنید که مثلا رنک چه میدونم رنک دانشگاه تهران یا دانشگاه شریف خب در نهایت وارد شدن به اونا خیلی کامپتیتیو هست، میتونید به اینا اشاره کنید. زمان زیادی از دست بدید که بخواید مثلا برای کنکور بخونید که وارد اون دانشگاه ها بشید و این رو میتونید با مثلا توی دانشگاه رنک 200-300 جهانی توی یوکی بخونید. این مثلا درسته که دارید این هزینه رو میکنید، ولی شما به عنوان یه اینوستمنت برای آیندهتون بهش نگاه میکنید که بعداً وقتی درآمدتون میره بالاتر این بهتون برمیگرده. مثلا میتونید بگید که اون دانشگاه هایی که حالا مثلا رنک 400-500-600 هستن تو ایران، خیلی باید وقت بذارید تو، خیلی کامپتیتیو هستن، بخواد وارد بشید سالی مثلا 100 نفر ممکنه توی این رشته توی حوزه مثلا مستر بگیرن و ممکن شما بهش نرسید. پس شما این انتخابو کردید که یه اینوستمنت داشته باشید که بخواید این رشته رو توی یوکی بخونید، هم مطمئنید از بابت، هم اون خدمات، فسیلیتی ها، رتبه اساتید اینا مثلا جهانی بودن، اینترنشنال بودن، خب خیلی برتر نسبت به اینکه تو کشور خودت میخونیم. و ممکنه ازتون بپرسن که اگه همین رشته رو بخواید توی ایران بخونید، توی این سال همین رشته رو بخواید توی ایران بخونید هزینه‌اش چقدر میشه. دید نسبت به اینم داشته باشید که مثلا اگر بخواید مثلا یه رشته مدیریت یا رشته مثلا آیتی توی مثلا کامپیوتر ساینس توی ایران بخونید، تو فوق لیسانس چقدر هزینه‌اش میشه و اون رو تبدیل به پوند بکنید و عددش رو توی ذهنتون داشته باشید. در قالب اون بولت پوینت هایی که گفتم میتونید کنار لپتاپتون به عنوان استیکر بچسبونید که یک مثلا توی اون موقع حساس به کمکتون بیاد داشته باشید که جواب این سوال رو بدونید. معمولا از شما میخوان که یه مقایسه‌ای بکنید
دانشگاه‌های دیگه‌ای که اپلای کردید ازشون پذیرش گرفتید و زیاد جالب نیستش که شما فقط یه دانشگاه اپلای کردید از همون دانشگاه پذیرش که و همینو می‌خواید برید. در جواب این سوال میگم وقتی از اون what other university did you apply or research or did you consider applying to. و از شما میخوام که بگم صرفا همینجوری نرفتید دانشگاه صفحه رو باز کردید و مثلا پذیرش اپلای کردید پذیرش گرفتید. شما یکی دو دانشگاه دیگه که ازش پذیرش میگیرید معمولا بچه‌ای که خودشون اقدام میکنن 3 4 تا 5 تا 10 تا پذیرش دیگه هم دارن و بررسی میکنن. در نظر داشته باشید و یکیش رو که نزدیک به این رشته با جزئیات در رابطه باش بدونید، چون ممکنه که وارد جزئیات اون رشته هم بشه. مثلا از شما میپرسن که یه دانشگاه دیگه رو که اقدام کردید از اولش از شما میخوان که اسم ببرید. بعد شما اسم که بردید ازتون میپرسن که حالا این دو تا رو با هم مقایسه بکن، بگو که چرا اون رو انتخاب نکردی این یکی رو انتخاب کردی، این که الان ازش پذیرش داری من دارم باهات مصاحبه میکنم در رابطه باش. میتونید به ماژول ها اشاره بکنید که اون ماژولاش چیا هستش، به من زیاد کمک نمیکنه، این ماژولای این رشته هستش که به من کمک میکنه و برای من مفیدتره، در راستای تجربیات قدیمی من هستش، در راستای اهداف شغلی آینده من هست، من اصلا این موارد رو علاقه دارم میخوام یاد بگیرم. صرفا هزینه مهم نیستش. نمیتونید بگید که من اون انتخاب نکردم چون اون 20000 تا بود شهریه‌اش این 15000 تاست پس من این 15000 تا رو انتخاب کردم و این مورد این دلیل خیلی خوبی نیستش. در نهایت رتبه مهمه. میتونید بگید که رنک این دانش اون مواردی که برای شما خوبه رو از بینش انتخاب بکنه، به شما کمک میکنه، میتونه توجیه باشه برای شما، رو از بین اون ریسرچی که انجام میدید انتخاب بکنید و اون موارد رو بگید. مثلا ممکنه که رنک دانشگاه اینا خیلی به هم نزدیک باشن توی جهان، یکی مثلا یکی رنکش توی جهان باشه 150، یکی رنکش توی جهان باشه 200 و اونی که شما ازش پذیرش دارید اون 200 هستش و درس بده دیگه، یعنی رنک ضعیف تری داره و شما اینجا نمیتونید. ولی شما باید برید مثلا یه دیتابیس دیگه رو هم در نظر بگیرید. دیتابیس های مختلف از QS هستش، تاپ یونیورسیتیز هستش، THE Times Higher Education هست و The Complete University Guide هستش. اون موردی رو انتخاب بکنید که برای شما مناسب تره و اون رنکی که نوشته شده به شما کمک میکنه. مثلا همونطوری که گفتم اگه یک جایی توی یه دیتابیس، مثلا اگه توی سامانه Times Higher Education رنک دانشگاهی که شما ازش الان دارید قبول کردید نوشته 200 و برای اون یه دانشگاه دیگه رنک بهتری داره مثلا 150 داره، صرفاً حالا این رو لازم نیستش که بهش اشاره بکنید. میتونید از مثلا تاپ یونیورسیتیز بگید که بر طبق سامانه تاپ یونیورسیتیز یا بر طبق QS رنک این دانشگاه از اون یکی بهتر بوده و به این دلیل من این رو انتخاب کردم. یا اگر اشتباه نکنم تایمز هایر ایژوکیشن بر اساس دیپارتمان ها هم مثلا بر اساس رشته هم شما میتونید دسته‌بندی کنید. مثلا اگه دانشگاهی که شما ازش پذیرش دارید ممکن رنک ضعیف‌تری داشته باشه نسبت به دانشگاه دیگه‌ای که میتونستید انتخابش بکنید ولی حالشون شهریه‌اش مثلا بیشتر بوده اونها انتخاب نکردید. ولی این دیپارتمان مثلا بیزینس هم منیجمنتش مثلا انجینیرینگش توی یوکی رنک بهتری داره نسبت به اون یکی دیگه دانشگاه و میتونید به این اشاره بکنید، بگید که من رفتم توی تایمز هایر ایژوکیشن و اونجا بر اساس فیلتر رو انتخاب کردم، گذاشتم بر اساس رشته مثلا دیپارتمان انجینیرینگ، دیدم که رنک بهتری داره. یا موارد دیگه ای هستش که میتونید انتخاب کنید. یا میتونید مثلا اگه دیدید که رنک‌های جهانی همه جا ضعیف‌تره، این دانشگاهی که شما ازش پذیرش دارید میتونید به این اشاره بکنید که توی مثلا یوکی ممکنه که رنک بهتری داشته باشه و بگید که توی یوکی خب این رنک بهتری داره نسبت به اون دانشگاه. فاکتورهای دیگه ای هستش که شما میتونید بهش اشاره بکنید. مثلا توی The Guardian League Table اونم یه سایتی هستش که دانشگاه یوکی رو دسته‌بندی میکنه که میتونید سرچ بکنید Guardian League Table Universities، معمولا بر اساس سال دسته‌بندی میکنه. میتونید به این اشاره بکنید که این دانشگاه رنکش از 2023 10 تا پله بهتر شده، پس نشون میده که در روند بهبود هستش و من میخوام توی این دانشگاه درس بخونم. یا فاکتورهای دیگه که گفتم مثل student satisfaction، رضایت دانشجوها، نسبت دانشجو به اساتید، post graduate prospect، مثلا اینکه یه المانی دارن که میگن مثلا بعد از 15 ماه یا 6 ماه بعد از فکر کنم 15 ماه نوشته شده توی گاردین لیگ تیبل، 15 ماه بعد از فارغ التحصیلی چند درصد از دانشجوهایی که از هر دانشگاه‌های مختلف یا وارد بازار کار شدن، جذب بازار کار شدن یا یه مقطع بالاتری درس خوندن. این رتبهش مثلا بالاتر بوده نسبت به اون یکی دیگه. graduate prospect برای من مهمتر بوده.
یا تیچینگ اکسلنس مثلا میتونید بهش اشاره بکنید، یا ریسرچ اکسلنس میتونید بهش اشاره بکنید. و یه دانشگاهایی هم یه فریم ورک هایی دارن، به مثلا آشنا بشید به این اواردهایی که دانشگاه گرفته، معمولا تو فوتر هست و توی صفحه رشته ها هم هستش، مثل تف که ما گلد و سیلور و برانز داریم. تیچینگ اکسلنس فریم ورک هستش، یه دانشگاهی نوشتن که بر اساس رف یا REF یا ریسرچ اکسلنس فریم ورک مثلا میگن که 89% از ریسرچ های این دانشگاه مثلا تاثیرگذار بوده. یه همچین بررسی کردم و بر اساس این من چون مثلا تف گلد داره، اون یکی تف مثلا سیلور داشته، این ریسرچ اکسلنس فریم ورکش مثلا بهتر بوده نسبت به اون یکی دیگه. و بعد مثلا بتونید مقایسه اینجوری بکنید، فسیلیتی ها رو مقایسه بکنید، فسیلیتی های مثلا اون دانشگاه با این دانشگاه، جنرال فسیلیتیز، و جدای از این فسیلیتی های مرتبط با فسیلیتی سوال مخصوص خودش داره که در ادامه هستش، اون رو هم میتونید بهش اشاره بکنید، بگید که اون مثلا فسیلیتیاش اینجوری بود، زیاد چیزای جذابی نداشت. این هم جنرال فسیلیتیز هم فسیلیتی های مرتبط با رشته من خیلی بهتر بوده نسبت به اون یکی دیگه و به خاطر این من این رو انتخاب کردم. موارد خیلی زیادی هستش که میتونید مقایسه بکنید و میگم شاید شما توی مقایسه میکنید 90% از مواردی که بهش برمیخورید، چون باید قبلش ریسرچ و تحقیق انجام بدید دیگه، اون مواردی که مناسب شما هست رو انتخاب بکنید. همیشه میتونید یه دلایلی پیدا بکنید که بگید، و معمولا هم وقتی که دلایلتون رو میگید سعی کنید ارجاع به رفرنس بدید. اگه میخواید رتبه رو بگید بر اساس این سایت. اگر میخواید رتبهش رو توی جهان بگید یا توی یوکی بگید، یا اینکه مثلا میخواید فسیلیتی ها رو بگید بر اساس اون اطلاعاتی که توی اون سایت نوشته شده، همچنین توی سایت اون دانشگاه این فسیلیتی ها رو داره. ارجاع بدید براتون یعنی به حالت بهتری هستش که به آتنتیسیتی بهتری میده به جوابایی که شما میدید. ممکنه از شما سوال در رابطه با ادویکیشن هیستوری بپرسن که توی سالهای آخرین رشته‌ای که خوندید، آخرین درسی که خوندید کی بوده. مثلا شما سال 2005 از میگید که من سال 2005 مسترز دیگری گرفتم از دانشگاه مثلا مدیکال شیراز مدیکال ساینس، مثلا یه همچین چیزی، و معدلم چند بوده. سعی کنید تاریخ دقیق رو بدونید، مثلا نگید فقط سال 2019، بگید که مثلا می 2019 یا می 2005 که اون حالت رو بگید. اینجا برمیگردیم به اکادمیک گپ، مبحث گپ تحصیلی انگلستان. گپ تحصیلی انگلستان اینجوری نیستش که مثلا بریتانیا اینجوری نیستش که شما اگه گپ تحصیلی داشته باشی هیچ شانسی نداری. حتی اگه آخرین مدرک تحصیلیتون رو سال 1990 1980 هم گرفته باشید، گپ تحصیلی داشتن بر اساس گپ تحصیلی اینجوری است که ویزای شما ریفیوز بکنه و همه شانس دارن، و فقط شما باید توجیهش بکنید که چه کار میکردید توی این فاصله و چرا الان برگشتید، چرا الان تصمیم گرفتید برگردید به تحصیل. چه کار میکردید که میتونید بگید تا تاریخ مثلا توی این مشاغل مشغول به کار بودم، رول مثلا دیوتیز ها اینا بوده، توی این زمینه ها کار میکردم، از این سال تا این سال این شرکت کار میکرد، از اون سال تا اون سال این شرکت کار میکرد. اگه ریسرچ انجام میدادید یا هر کاری انجام میدادید. و گپ های تحصیلی معمولا 6 ماه 1 سال اینا زیاد مسئله ساز نیستن و زیاد نگران کننده نیستن، که چون شما میتونید بگید که من داشتم زبان میخوندم، نمره آیلتس هم گرفتم، یا مثلا منتظر بودم برم خدمت، یه همچین چیزایی میتونید بگید. و چرا الان تصمیم گرفتید که برگردید به تحصیل بعد از این همه مدت، تصمیم گرفتید که حالا این رشته رو بخونید. این مسئله خیلی مهمیه که چیزی که من معمولا به دانشجوها میگم 2-3 مورد هست. یکیش اینه که من چندین سال فیلد اکسپریانس داشتم و توی حوزه‌های مختلفی کار کردم. خب یه لیسانسی داشتم، یه فوق لیسانسی داشتم، 10 سال پیش فارغ التحصیل شدم. توی این سالا داشتم پروفشنال اکسپریانس به دست می آوردم، تجربه کاری به دست می آوردم. بعد از یه مدتی دیدم که تجربه مثلا توی حوزه کاری آنچنان پیشرفت نمی‌کنم، آنچنان چیزی یاد نمیگیرم، و چون یه اینوستمنتی داشتم تصمیم گرفتم که برم توی یه ورد کلاس یونیورسیتی درس بخونم و به دانشم اضافه بکنم. دانش مثلا آخرین تئوری ها رو یاد بگیرم، از اساتید بروز نکات بروز رو مثلا یاد بگیرم
و جدای از این برای اینکه یه مثلا قدرتی بده به مثلا به رزومم، این گرفتن این مدرکم کمک میکنه که حالا بتونم یه پروموشن توی کارم بگیرم. اگه تا الان مثلا آیتی انجینیر بودم، مثلا بعدش بتونم یه منیجر بشم. این مواردی هستش که میتونید بهش اشاره بکنید. همین جوابا رو بدید معمولا کفایت میکنه. یعنی اینجوری نیستش که چون شما گپ تحصیلی داری پس دیگه شانسی ندارید و اینا. اصلا سختگیری نمیکنه و فقط مهم اینه که شما بتونید توضیحات ابتدایی و جنرال در این رابطه بدید، بتونید صحبت بکنید. میگم مهمترین نکته اینه که بتونید اون توضیحاتتون رو به گوششون برسونید. What have you been doing in your academic gap؟ جواب همین سوال بود. How would studying this course affect your salary؟ معمولا خب تو روند توجیه هایی که شما باید بیارید، این که میخوام از شما میخوام بدون شما آگاهید نسبت به این که وقتی این رشته رو میخونید بعدش وارد چه شغلایی ممکنه بشید. و من توصیه میکنم که یکی دو سه مورد بدونید که مثلا آرزوتون چیه. اصلا اینجوری نیستش که بگید حتما من میخوام برگردم کشورم و مثلا برم توی این شرکت بزرگ کار بکنم. نه، اون چیزی که به ذهنتون میرسه میتونید بگید که مثلا من بعدش ترجیح میدم که وارد مثلا این شرکت جهانی بشم، این کمپانی جهانی بشم. و چقدر فکر میکنید که حقوقتون چقدره بعد از یه کسی با مثلا فارغ التحصیل دانشگاه برمینگام با 10 سال سابقه کار، با 5 سال سابقه کار یا اصلا بدون سابقه کار، معمولا توی این مشاغل، توی این سایت های مثل ایندید و گلاسدور اینا میتونید ببینید چقدر دارن میگیرن. و این رو بتونید مقایسه، اگه تا الان داشتید کار میکردید مقایسه بکنید با این چیزی که تا الان داشتید میگرفتید. مثلا بگید که من تا الان توی سال اخیر، یک سال اخیر کفایت میکنه که بتونید مقایسه بکنید. توی یک سال اخیر حقوقم ماهی 30 میلیون بوده، برابری میکنه با مثلا 400 پوند بر اساس نرخ پوند. وقتی که من از این رشته فارغ التحصیل شدم، مثلا بعدش برگردم کشور خودم، میدونم افرادی که یه مدرک تحصیل از یه دانشگاه سطح بالا دارن الان دارن 60 میلیون ماهانه میگیرن که برابری میکنه با مثلا 800 900 پوند، اون مقداری که میشه. و یا اگر میخواید بگید که مثلا بعدش میرم وارد یه شرکت بین‌المللی میشه، شرکت تو یوکی یا توی آمریکا میخوام واردش بشم، بعدش اونا مثلا دارن الان این مقدار حقوق میدن. حالا مرجع شما چیه؟ رفرنس شما چیه؟ توی سایت خارجی که میتونید، اما ایندید و گلاسدور میتونید بهش اشاره بکنید، بگید من اینا رو چک کردم، این مقدار دارن پرداخت میکنن برای این یه شخصی با مثلا فارغ التحصیل یه دانشگاه خوب. و اگه برای سایت های ایرانی هم هستش، از کجا فهمیدید؟ میتونید بگید که مثلا یه سری از همکارام از یه دانشگاه‌های برتر توی جهان پذیرش گرفتم و وقتی که برگشتن توی کشور خودمون اینا الان دارن این مقدار حقوق میگیرن. و یا اینکه میتونید به این اشاره بکنید که مثلا سایت های آنلاینی که هستن، حالا به سایت های جاب سرچی که هستن، دیتابیس هایی که تو ایران هستن، بگید که اینا الان این مقدار دارن حقوق میدن به افراد، مثلا وقتی که پروموشن میگیرید به این مقدار دارن بهشون حقوق میدن. شروع و پایان دورتون رو بدونید که توی کسلتر معمولا نوشته شده، تاریخ دقیقش رو بنویسید، مثلا نوشته 14 سپتامبر 2024 تا مثلا پایانش 27 ژوئن 2025. شروع پایانش رو بدونید. سوال بعدی که ممکن ازتون بپرسن اینه که Do you know what are the rules for a student visa؟ یه دیدی از شما انتظار دارن که داشته باشید نسبت به اینکه مثلا وقتی که به شما ویزا میدن این قوانینش چه قوانینی رو، چه مقرراتی رو باید رعایت بکنید. من معمولا به دانشجوها میگم به این نکته اشاره بکنن که مثلا میدونن دانشجوهای بین‌المللی در طول ترم تحصیلی میتونن فقط 20 ساعت در هفته کار بکنن، در تعطیلات رسمی و تابستون وقتی که کلاس برگزار نمیشه فقط میتونن فول تایم کار بکنن. و اینکه دانشجو همیشه باید با دانشگاه در ارتباط باشه و اگه یه زمانی کلاسی رو نمیخواد به شرکت بکنه، میخواد غیبت بکنه، باید بهشون اطلاع بده، چون و اگه به دانشگاه اطلاع نده دانشگاه غیبت میزنه و به UKVI اطلاع میده و UKVI ویزای شما رو از بین میبره. این دوتا مورد رو میتونید برای استودنت رولز بگید. اینجا مثلا یه سوالی هستش که در ادامه نشم ولی الان بهش اشاره میکنم، اونم اینه که Do you plan to work while you are studying in the UK؟ آیا میخواید کار بکنید؟ خب همونجوری که در طول ترم میتونید هفته 20 ساعت کار بکنید. من معمولا به بچه‌ها میگم که بگن که من احتیاج مالی ندارم به کار کردن و اولویتم تمرکز گذاشتن روی درسمه و میخوام که بالاترین نمره رو بگیرم، فرست کلاس دیگری بگیرم. ولی اگر بدونم که به درسم آسیب نمیزنه و زمان اضافه دارم و یک کاری رو میتونم به عنوان صرفا به دید کسب تجربه
توی یه شرکت بزرگی آفر خیلی خوب داشته باشم، ممکنه که به عنوان کسب تجربه بهش نگاه بکنم، چون بعدم میتونه در آینده شغلی من بهم کمک بکنه وقتی که بنویسم توی رزومم. How are you going to pay the remaining tuition fees؟ اگر خودتون قرار پرداخت بکنید که اون زمانی که برای ویزاتون درخواست دادید تمکن مالی دارید، ارائه کردید که میگید که من مثلا همه پول رو دارم توی تمکن بانکیمه و از این تمکن قرار پرداخت بکنم. اگه پدر یا مادرتون اسپانسرتون هستن، توی همچین حالتی میتونید بگید که پدر و مادرم تمکن مالی گذاشتن، به من یه consent letter to use the funds مثلا دادن که بتونم از این پولا استفاده بکنم و از این طریق من از این تمکن مالیه قراره استفاده بکنم. Do you have dependents؟ آیا همراه دارید؟ اگر دارید میگید که مثلا بله. اسمشون چیه؟ مثلا شماره پاسپورتشون چیه؟ سنشون چقدر؟ معمولا ممکنه اینا رو از شما بپرسن. اسمشون رو تایپ بکنید و چند سالشونه، چند نفرم ممکن ازتون بپرسن. Has your wife your husband applied with you؟ توی همچه حالتی شما اگه هم اقدام کردن میگید بله، اگر نه که میگید نه. How much money do you have in your bank؟ میدونم این یه مقداری عجیب غریبه، ولی و که این سوالا رو با این جزئیات انتظار دارن که شما بدونید، ولی ممکنه که از شما میگم توی خیلی موارد کمی دیدم که از دانشجو پرسیدن که چقدر پول توی حساب همین الان هستش و این پوله، خب این مبلغی که پول توی حساب هست مثلا خیلی بلند میشه. مثلا میشه، چون باید به ریال بگید دیگه، مثلا میشه مثلا اگه 3 میلیارد تو حساب داشته باشه، مثلا اگه عدد روند نباشه گفتنش سخته، میتونید یه مقداری روندش بکنید و معادلش رو هم که بعد بر اساس به پوند چقدر میشه، بر اساس اون نرخی که مشخص کرده FTCO یا FCDO، دقیقا الان یادم نیست، بر اساس اون بعد بتونید به پوند بگید. ممکنه توی مواردی خیلی اون شخص حساس باشه از شما حتی بپرسه شماره حساب بانکی چنده، مثلا مخصوصا اگه پدر و مادرتون اسپانسرتون باشن ممکنه که بگن که شما یه دانشجویی هستید که مسئولیت پذیر هستید، حالا میدونید شغل پدرتون چیه، چقدر پول تو حساب شماره حسابش چقدر، کار پدرتون چیه و اینا. ممکنه به اون مراحل هم برسه، پس یه نیم نگاهی به اون چیزا هم داشته باشید. عددا رو میتونید در قالب بولت پوینت بنویسید و به عنوان نوت کنار دستتون داشته باشید و اینکه چقدر پول تو این حساب بوده. وقتی مثلا شما میگید 3 میلیارد، چه مدت پول تو این حساب بوده، چه بازه زمانی بوده. خب مینیمم میدونیم که باید 28 روز باشه، اسم بانک رو باید بدونید، ولی ممکنه که ازتون بپرسن آیا هنوزم هست، دقیقاً چند روزه که گذشته. خب شما بدونید که چه تاریخی رو پول رو مثلا اگه 1 تیر گذاشتید مصاحبه شما 28 مرداد هست، مثلا بدونید که بگید مثلا 58 روز 60 روز تو این پول تو حساب بوده، تا همین الانش هم این پول توی این حساب هستش. و اگر به اون عدد رو فقط به ریال بگید ممکن ازتون بپرسن، گفتم که بگم که معادلش با پوند چقدر میشه. یه مسئله دیگه ای که هست اینجا سورس آف فاندز که یک سری از یه نکته خیلی مهمیه براشون که توی اکثر مصاحبه‌ها من میبینم پرسیده میشه و از شما میخوام بپرسن که این پولی که توی حساب شما هست شما صرفا از موارد غیر، مثلا از راه غیر قانونی به دست نیاوردید، قرض نگرفتید، این پول از کجا اومده؟ یا شما همراه مدارک ویزاتون این مدارک رو ارائه کردید، مثلا فاکتور فروش طلا گذاشتید، مثلا فاکتور فروش ماشین گذاشتید، رسید فروش ماشین، همچین چیزایی گذاشتید که خب میگید که من طبق اون مدارکی که همراه ویزا هم ارائه کردم یه ماشین فروختم این مقداره، یا مثلا طلا فروختم این مقدار بوده، اون یه مقدار دیگه هم از یه جای دیگه اومده. یا اینکه نه، مثلا بر اساس یا حتی ممکنه که پدرتون قرض کرده باشه از کسی، 3 میلیارد قرض کرده باشه، یه ماه گذاشته باشه که شما ویزاتون رو بگیره. توی همچین حالتی خب میتونید بگید مدارک کاری پدرتون ارائه، جواز کسب داره، نمیدونم حکم کارگزینی داره، فیش حقوقی، بیمه، هر چیزی رو میتونید که داره توی این سالها ارائه و که مثلا 30 سال کار کرده، کار داره، لیست بیمه تلفیقی تامین اجتماعیش رو بذارید، بگید مثلا پدر من شغلش اینه، ماهانه مثلا این مقدار درآمد داشته فقط توی 1 سال گذشته و این مدارک رو ارائه کردم و این از سیوینگ های پدرم بوده، از سیوینگ های مادرم بوده و اگر مدارکش رو حالا به هر دلیلی اگر ارائه نکردین، یکی به شما توصیه کرده، چون برای این اصلا قانونی نیستش که شما بگید من باید حتما سورس آف فاندز ارائه بکنم، اگر ارائه نکنم ویزام ریفیوز میشه. یا بعضی از افراد میگن که نه، پرونده رو شلوغ نکنید، ممکنه که ویزاتون به خاطر شلوغ شدن ریفیوز بشه.
توی همچین حالتی اگر ارائه نکردید بر اساس تشخیص خودتون میتونید بگید آره توی مدارکم ارائه کردم، ولی اگه بخواید دوباره میفرستم براتون. و اینا یه چیزی دارن به نام یه حالت فلکسیبیلیتی، اسم قانون رو الان یادم رفته، یه حالت فلکسیبیلیتی، یعنی اگه حدس رو بر این بذارن که احتمال رو بر این بذارن که شما یه دو مدرکی دارید، موظفن که اگه قانون رو رعایت کنن موظفن که به شما ایمیل بزنن بگن که اون مدرک رو، اگه تو مدارک پیدا نکرده باشه و شما بهشون حالا میگید که اصلا تو مدارک رو ارائه نکردید ولی تو مصاحبه دارید میگید که من ارائه کردم و حالا به هر دلیلی به خاطر اسکنینگ ارر به دستشون نرسیده، شما وقتی بهشون میگید که من ارائه کردم اگه بخواید دوباره ایمیل بزنید براتون میفرستم، اونا به شما ایمیل میزنن میگن خب حالا این سورس اف فاندز، این فروش مثلا فاکتور، ترجمه، رسید، فیش حقوقی، بیمه، اینا پدر تو اینا رو برای ما بفرستید که ما داریم پروندهتون رو بررسی میکنیم. این ایمیل زدنشون توی اون مورد گپ تحصیلی هم هستش. مثلا اگه برای گپ تحصیلیتون مدرک ارائه نکردید توی مصاحبه مثلا بگید که من ارائه کردم، اگه بخواید براتون دوباره میفرستم، یعنی اون روز به VFS دادم ولی اگه بخواید دوباره براتون میتونم بفرستم. اینجوری به شما ایمیل میزنن و از شما اون مدرک رو میخوان، شما براشون میفرست. سورس آف فاندز خیلی مهمه، اینو در نظر داشته باشید که یک از سوالی که حتما معمولا پرسیده میشه. Do you know how much money you need for your studies and living expenses؟ یا همون چیزی که اصطلاحی که ما به عنوان maintenance fees میشناسیم، که اصطلاح maintenance fees هستش که مثلا شما تمکن چقدر باید بذارید. تمکن خب یه شامل باقی مانده شهریتون میشه، مثلا باقی مانده شهری سال اولتون، اگه دورتون 1 ساله هستش یا اینکه 3-4 ساله است، سال اول مهمه. مثلا اگه 20000 تا بوده، 5000 تا دیپازیت پرداخت، 15000 تا اینجا میمونه و هزینه زندگیتون برای 9 ماه. ولی تا الان اینجوری بودش که 9207 پوند برای 1 سال تحصیل خارج از لندن و 1206 پوند برای 1 سال تحصیل در لندن و اون گریتر لندن اریا. این مقدار باید بابت هزینه زندگی داشته باشید. پس اگر مثلا توی لندن از 15 رو به 12006 میکنید، میگید که I need to have این دقیقاً این عددا رو، این پروسه حساب کردنتون رو باید بهشون بگید که مثلا شهریم این مقدار بوده، این مقدار پرداختم، این مقدارش مونده، 15000 تاش مونده. بر اساس اون چیزی که توی سایت gov.uk خوندم، مثلا maintenance living expenses برای خارج لندن مثلا باید 9200 پوند، این مقدار هم هزینه زندگیمه که مشخص کرد. در نهایت این مقدار باید توی حساب بانکیم برای 28 consecutive days داشته باشم، 28 روز متوالی داشته باشم و این مقدار هستش. این اطلاعات از کجا گرفتید؟ Where did you get these numbers from؟ یه سوالی get this number gov.uk gov.uk از اون سایت گرفتم، ممکن ازتون بپرسن. کلا توی شرایط خیلی خاصی ممکنه خیلی ازتون مثلا وارد جزئیات بشن، بر اساس شانستون هستش و عموما اینجوری نیستش. ولی توی مثلا 20% موارد من دیدم که مثلا از دانشجو حتی URL دانشگاه رو پرسیدن، URL اونجایی که برای تست درخواست دادن پرسیدن و اینکه دقیقاً چجوری فرم اپلیکیشن رو پر کرده، چه مدارکی ارائه کرده، آیا پرسونال استیتمنت ارائه کرده، نوشته تو پرسونال استیتمنتش چی نوشته، پرسونال استیتمنتش الان داره آیا ارسال بکنه یا نه. همه این چیزها رو دیدم که پرسه. پس شما اگه مثلا خودتون این کارو کرده باشید که خب براتون راحت تره، ولی اگه یک شخصی، یک ایجنتی بهتون کمک کرده باشه، خب بهتره که خیلی ریسرچ انجام بدید که توی اون 10-20% که معمولا وارد جزئیات میشن نیافتید که براتون اتفاق بدی نیفته. یا مثلا میگن how did you search for this؟ مثلا اگه از شما میپرسن که شما اگر یه جایی رو مثلا اجاره کردید، خب چجوری به این چجوری اینو سرچ کردید؟ خب میگید که من مثلا تو گوگل سرچ کردم places to rent in Nottingham مثلا برای اگه خونه اجاره کردید یا میخواید اجاره بکنید. And then I found the website rightmove.uk اگه اشتباه نکنم یا .com، اونو پیدا. این ممکنه که نحوه سرچ کردنتون هم ازتون واسه خیلی توی موارد خیلی کم ممکنه همچین چیزی پیش بیاد. توی مواردی که شما با همسرتون درخواست میدید این سوال رو میپرسن. یه مسئله هستش که میخوام ببینن که آیا شما قبل از اینکه با همسرتون ازدواج کرده باشید مثلا با هم نسبتی داشتید، که توی همچین حالتی شما به نظر من بگید نه. حتی اگه مثلا فامیلم بودید، ازدواج فامیلی بوده، بگید نه و این زیاد مسئله مهمی نیستش. و یه مسئله دیگه هستش، مسئله کوهابیتیشن هستش که
میخوان به اونای افرادی که با هم یعنی خانواده هستن، حتی وقتی بچه دارن، خیلی میدونم عجیبه، ولی ازش میخوان که یه سری مدارکی رو ارائه بکنه که توی 2 سال گذشته داشتن با هم زندگی میکردن. صرفا سند ازدواج براشون مهم نیست که شما خب اگه تو مصاحبه ازتون پرسیدن که میگید که مثلا مدارکش هست، فیش قبض آب و برق و گاز، مثلا قبض آب به نام من، قبض گاز به نام همسرمه، یا تلفنش به نام تلفن خونه آدرس اینجا نوشته شده، تمکن بانکی داریم که به آدرس مثلا خودم و همسرم نوشته شده، یا مثلا اون سامانه سخا هستش میتونید برید از اونجا پرینتی بگیرید ببرید ترجمه بکنید. خیلی مدرک میتونید ارائه بکنید. میتونید بدید فاکتور دریافت کنید که آدرس خونه‌تون رو نوشته شده باشه، که این موارد رو میگید که اگه ازتون پرسیدن که have you lived together in the past 2 years، که اگه مثلا همچین سوالی پرسیدن شما میگید بله مدارکش رو ارائه کردم، یا اگه بخواید دوباره هم ارائه میکنم، دوباره هم میفرستم که اون مدارکی همین الان بهتون گفتم رو میتونید ازش استفاده بکنید و اونا رو بگید. امکانات مرتبط با رشته خودتون، دیپارتمان خودتون هم بدونید، بگید که ممکنه که حتی اگه نگید ازتون بپرسن، بگن که در رابطه این دیپارتمان دقیقاً چه فسیلیتی هایی داره. همه این موارد اگه یه زمانی نیست، جایی نیستش که شما اطلاعات رو به دست بیارید، خب میتونید بگید نیست. مثلا چجوری قرار مود اف اسسمنت قرار چجوری باشه، اگه نبوده تو وبسایت میتونید بگید نبوده، برای منم چیزی نفرستادن، این اطلاعات جایی نبوده که بخوام بگیرم. اون زیاد وقتی نیست دیگه دست شما نیست. و فسیلیتی ها خیلی مهمه، هم حتی تو لول تو دانشگاه خیلی سر این فسیلیتی ها وقتی که میخوام باهاتون مصاحبه UKV یا کردیبیلیتی اینترویو انجام بدن، خیلی براشون مهمه که فسیلیتی ها رو بدونید. معمولا اون اینترویور UKVI هم خیلی معمولا براشون مهمه. این فسیلیتی حالا قراره چجوری به شما کمک بکنن؟ پس اگه شما بگید لایبرری، مثلا صرفا یک کتابخونه داره، حالا این چه کمکی قراره به شما بکنه؟ لایبرری یه چیز جنرالی که همه جا دارن. و پس شما اگه مثلا یه پرینتر سه‌بعدی توی دیپارتمان شما هستش که کمک میکنه که توی مثلا ابزارهایی هستش، مثلا دوربینای عکاسی هستش که این دانشگاه داره که معمولا خیلی گرون هستن و شما خودتون امکاناتش رو نداشتید که بتونید بهش دسترسی داشته باشید، این به شما کمک میکنه که مثلا یه عکاس بهتری بشید و تکنیک‌های عکاسی رو بهتر یاد بگیرید در رابطه با فسیلیتی‌های دیپارتمان که قراره چجوری به شما کمک بکنه. رنک دانشگاه رو تو سامانه‌های مختلف گفتم دیگه، بر اساس گاردین لیگ تیبل، تایمز هایر ادویکیشن، اینا تو گوگل سرچ بکنید پیدا میکنید این دیتابیس ها رو. تاپ یونیورسیتیز، QS، بر اساس سامانه‌های مختلف و توی جهان و توی UK بتونید. و وقتی جواب میدید، وقتی رنک ها رو میگید، صرفا نگید که رنکش 300، بگید مثلا رنکش بر اساس این سایت 300، بر اساس اون سایت 326. و خب هرچی بیشتر بگید بهتره. معمولا تجربه نشون داده که خیلی از موارد وقتی که آفیسر متوجه میشه که شما اون بخش اینترویو متوجه میشه که شما موارد رو میدونید، میگه خب بس کافیه، کفایت میکنه، میدونه که شما بلد هستید این چیزا رو دیگه. حالا مثلا 4 تا سایت دیگه رنکینگ هم بگید تفاوتی نمیکنه، قرار بهتون ویزا رو بدن. پس رنک هم توی UK هم توی جهان بدونید و بگید که مثلا توی UK بر اساس این وبسایت این مقداره، توی جهان بر اساس اون وبسایت رنکش مثلا 250. How much money do you think you would make immediately after your graduation؟ بعضا دیدم اینو میپرسن، مثلا وقتی که شما دارید چه میدونم 30,000 پوند هزینه میکنید که این رشته رو بخونید، بعضی که فارغ التحصیل شده، توی سال اول، دقیقاً سال اول بعد از تحصیلتون چه مقدار فکر میکنید از مثلا وقتی جذب بازار کار میشید به دست میارید؟ که توی همون سایت‌های ایندید، گلاسدور، اینطورا میتونید توضیح خودتون ببینید و بگید که آره بر اساس این داده‌هایی که از این سایت‌ها به دست آوردم، این مقدار مثلا من همون سال به دست میارم. Where are you going to stay when you arrive to the UK؟ بحث اکامودیشنتونه. میخوان در رابطه با اینکه آگاهی دارید در مورد اکامودیشنتون، من توصیه میکنم که حتی اگه نمیخواید توی اکامودیشن دانشگاه بمونید، میخواید خودتون بیرون خونه بگیرید، معمولا اکامودیشن دانشگاه آپشن بهتری برای دانشجو بر اساس تجربه و راحت تر هستن، نزدیک دانشگاه هستن، اینا هزینه ای هم براشون به صرفه تر هستش تا خونه های بیرون، با توجه به اینکه الان UK هاوزینگ کرایسیس داره و به خاطر این اکامودیشن. خب اگر اکامودیشن خب دانشگاه میخواد بمونید که خب برید مثلا هم برید، اگر اکامودیشن رو اجاره نکنید قبل از ویزا گرفتن تو مشکل بر نمیخورید اینا، ولی اطلاعات داشته باشید. اگه گرفته باشید خب چه بهتر. حالا مثلا 200 پوند میخواید پیش پرداخت انجام بدید، چون خیلی براتون راحت تر. وقتی میخواید اکامودیشن بیرون بگیرید، اون بحث گارانتور پیش میاد، بحث اینکه آیا مثلا اجارهشو بعد یک جا پرداخت بکنید، 1 سال رو یک جا پرداخت بکنید. پس میرید اون اکامودیشن دانشگاهی که براتون مناسب قیمتی اینا رو انتخاب میکنید، یا میگیرید یا نمیگیرید، ولی نشانه گذاری میکنید و میگید که
مثلا من ترجیح دادم که توی این اکومودیشن باشم، حالا یا اجاره کردم یا نه اجاره نکردم، چی داره حالا این اکومودیشن، جاش کجاست، چقدر با دانشگاهتون فاصله داره، با اون کمپستون فاصله داره، چه جوری میخواید این مسافت رو برید. این اکومودیشن مثلا هر اتاق یه دونه تخته، این چیزا رو تو اتاق داره، معمولا یه لابی داره، نگهبانی 24 ساعته داره، سی سی تی وی داره، این چیزا رو داره. ما هفته این مقدار مثلا چیش هست، این مقدار هست. این رو انتخاب کردم به خاطر این دلایل. آنسوت هست یا نیست، یا و فاصله با دانشگاه چقدر، معمولا چجوری میخوای رفت آمد بکنیم، قدم میزنم دوچرخه اجاره میکنم، یا مثلا از سیفاش اینه که بگید یا قدم میزنم 10 دقیقه فاصله است، 20 دقیقه فاصله است، ورزش هم هست، یا اینکه با مثلا دوچرخه میخرم یا با دوچرخه میرم. ولی وقتی میگید که میخوام مثلا از اتوبوس استفاده میکنم، دیگه وارد اون مبحثی میشید که حالا مثلا بلیط چقدره و اینجا گیر میکنید و بهتره که این رو مثلا همین بگید که قدم میزنید و دوچرخه میرم. Have you booked accommodation منظورش اینه که خوابگاه اجاره کردید آیا نه. اگه بیرون هم اجاره میخواید بکنید که سایت های مثل رایت موو و زوپلا اینا هستن که میتونید از اونها استفاده بکنید، بگید که اینجوری پیدا کردم این مقداره. How are you going to travel to the university from your accommodation. معمولا این رو میپرسن چجوری میخواید رفت آمد بکنید و اینا. ولی اگه مثلا بدونید یه چیز دید کلی داشته باشید، ولی اگه مثلا اطلاعات زیاد دقیقی هم نداشته باشید کلی جواب بدید مشکلی نداره. معمولا بعضی دانشگاه‌ها این سوال دیسکانت مثلا تخفیفایی که تخفیف دانشجویی که حمل و نقل سیستم حمل و نقل عمومی داره چجوریه. اگه تو لندن خب اگه اشتراک اویستر هستش میتونید ازش استفاده بکنید که بهش اشاره بکنید چقدر تخفیف داره اینا. ولی خب ممکنه بعضی شهرها هم نداشته نباشه، پس زیاد مسئله مهمی نیستش. معمولا من به دانشجوها میگم به عنوان که خیلی مطمئن باشن برای اطمینان، خب ندیدم تا الان اتفاق بیفته ولی شنیدم که ممکنه اتفاق بیفته، که برای اینکه راستی آزمایی کنم مسئله زیاد مهمی نیستش. مثلا بدونید که قیمت نمیدونم مثلا اقلام غذایی وقتی میپرسید میدونید چقدر هزینه هاتون میشه دی تو دی اکسپنسز. خب حالا مثلا هزینه دقیقاً روزانه تو فکر کنید چقدر میشه، مثلا روزی 50 پوند میشه، روزی 100 پوند میشه، چی هستش. مثلا توی سایت های مثلا اینترنتی میتونید ببینید که قیمت مثلا گروسریز تو یوکی چقدر. 4 5 قلم رو داشته باشید که بتونید وسط مصاحبه اگه یه جا گیر کردید اینا رو بگید که با ارجاع دادن که خودتون نجات. مورد بعدی که الان 2 سال شروع شده. Has anyone helped you with your application? Any agency? Do you have any agent? Your visa application. اگرم داشتید، اگر ایجنتتون خیلی معتبر و کار درست و track record of compliance اگر مثلا نداره، که عموما ندارن، اکثرشون ندارن، به اشاره نکنید، خودتونید. یعنی بگید که نه خودم اپلیکیشنم رو سابمیت کردم، ولی از اون ایجنتتون بپرسید، از اون حالا وکیلی که هست، هر کسی که دارید ازش استفاده میکنید بپرسید که فرم اپلیکیشن چجوری، مثلا فرم اپلیکیشن برای شما بفرسته، شما که پرسیده بشه، کس لتر رو برای شما بفرسته. حواستون باشه که مثلا بعضی از این وکلا اینجوری مثلا ممکنه که بگم اینا از شما قایم بکنم، بگم که نه من خودم اون روز با شما میام، خودم میام پرونده رو اونجا ارائه میکنم و اینا شما باید داشته باشید، چون یه سری از سوالا ممکنه از همچین چیزایی سوال بیاد. و ویزا اپلیکیشن شما خودتون میگم اگه واقعا اون ایجنتتون یا اون وکیلتون track record of compliance اگر نداره، یعنی مثلا واقعا خیلی خوب نیست و شناخته شده و مطرح نیست، جواب نه و باید حواستون باشه که گیر نکنید. و برای اینترویو ممکنه که ازتون بپرسن که برای اینکه راستی آزمایی بکنن بگن که آدرس ایمیلتون چیه. شما میخوام بدن آیا ایجنت کارتون انجام داده یا خودتون مثلا دارید کاراتون رو انجام میدید اینا. پس اگه آدرس ایمیلتون رو بدونید، اگه خودتون شخص هستید که خودتون ساخته میدونید، اگه ایجنت برای شما ساخته، اگه یه وکیلی برای شما ساخته، آدرس ایمیل چی بوده و دقیقاً به شما بگه که شما بتونید اسپل بکنید. معمولا اون ایمیل اینترویو به این ایمیل میره، بدونید متن ایمیل چی بوده و چه جوابی داده شده. وقتی شما به شما ایمیل میزنن دعوت شما دعوت میکنن به اینترویو، اون شخص یا خود شما کانفرم میکنه دیگه، یه جواب میدید میگه بله من هستم، مثلا اون تاریخ در اینترویو شرکت میکنم. ازتون ممکنه بپرسن 50% مواقع من دیدم پرسیدن who created this email address. خودتون ساختید، جوابش خودتون ساختید. کی ساختید میتونید همینجوری بگید 1 سال 2 سال پیش، 10 سال پیش، 5 سال پیش. source of money in the bank رو هم که گفتم همون source of funds که پولا از کجا اومده. ازتون ممکنه have you ever had a visa refusal for the UK? Have you ever had visa refusal for any other countries? Have you ever been deported from any countries? Have you ever been refused entry to any countries? آیا تا refusal UK داشتید؟ refusal کشور دیگه ای رو داشتید؟
آیا تا الان دیپورت شدید؟ آیا تا الان سر مرز جای جلوتون ویزا هم داشتید ولی سر مرز جای جلوتون رو گرفتن؟ جواب هرچی هست راستش رو بگید. اون چیزی نیستش که مثلا بتونید پنهان بکنید، من توصیه نمی‌کنم اصلا. حالا میخوام یه سری سوالای، معمولا سوالایی که جواب خوب دادن افراد، اونا رو بهتون نشون بدم، یه سری سمپل که میتونید توی ویدیو پاز بزنید، جوابا رو ببینید که بتونید اینو بر اساس الگو استفاده بکنید. معمولا سمپلی هستش که من برای دانشجوها میفرستم، موارد مختلف، جوابای بد، جوابای خوب، بر اساس فیدبک های واقعی، بر اساس ریفیوزال لتر هایی که دریافت کردم، بر اساس ریفیوزال هایی که از دانشگاه دریافت کردم. طرف دانشگاه این مثلا از دانشگاه مصاحبه شده، دانشگاه دیدی که مثلا ایراد گرفته و گفته این آماده نیستش و در نهایت منجر به این شدش که دوباره تمرین بکنه و دوباره بره مصاحبه شرکت. مثلا شما وقتی که جواب میدید، این فیدبکی که دانشگاه داده، شما وقتی که جواب میدید، مثلا یه دانشجوی واقعی همه جوابا رو با اطمینان و با اعتماد به نفس بالا میدونه، ولی این دانشجو جوابایی که میداده میگفته، مثلا ازش پرسیدن که چقدر هزینه شهری دانشگاهته، میگفت فکر میکنم 30,000 تا. خب مثلا این چیز جوابی که دانشگاه نوشته که 30,000 تا they think، یعنی فکر میکنه، یعنی مطمئن نیستش که. دوباره اینجا مثلا نوشته فکر میکنه. مثلا جوابایی که داده جوابای جنریک و کلیه. مثلا توی این مصاحبه از دانشجو حتی پرسیدن که آیا میدونی شغل پدرت چیه؟ این ممکنه از اون بپرسن، خیلی سوال مهمیه که شغل پدرتون چیه. وقتی اسپانسرتون پدرتون، پدر مادرتون، از میپرسه درآمدشون چقدره، ماهانه چقدر در میارن، و بعد بتونید بگید که ماهانه، صرفا نگید که مثلا 2000 پوند. 2000 پوند ماهانه سالانه چقدره و کارش چیه، پدرت کارش چیه. این سوالایی که برای راستی آزمایی پرسیدن. معمولا این دانشجو جواب خوبی نداده. یه سری نکات هم اینجا نوشتم و بر اساس این یه سری نکات رو بگم. معمولا بر اساس فسیلیتی ها، ریزن ها، گول، یونیورسیتی رنکینگز، از شما ممکن سوال بپرسن. این سامانه‌هایی هستش که من توصیه میکنم دانشگاهتون رو توش سرچ بکنید: گاردین لیگ تیبل، تایمز هایر ادویکیشن، تاپ یونیورسیتی، کامپلیت یونیورسیتی گاید. و معمولا هر رشته‌ای توی اون دانشگاه معمولا احتمالش کمه ولی ممکنه که باشه، یه پی دی افی دارن که مثلا توی اون در رابطه با اون رشته ممکن تو صفحه دانشگاه نباشه ولی باید اون پی دی اف رو دانلود بکنید که اونجا هستش. بتونید مثلا فسیلیتی های این دانشگاه با یه دانشگاه دیگه که گفتم رو بتونید با هم مقایسه بکنید. این دانشگاه چی داشته که اون یکی دیگه نداشته که شما این رو انتخاب کردید؟ نکته هستش که باید بدونید. معمولا وقتی که عدد و ارقام و اطلاعات میدید، اگر ممکنه، اگر از یک جایی گرفتید و سایت معتبره، بگید از این سایت. مثلا نرید از یه سایت ایرانی که مثلا هیچ مهم نیستش، مثلا در رابطه با یه دانشگاهی نوشته، هر سایتی میخواد باشه در مورد یه دانشگاه نوشته، بگید من مثلا از سایت ایرانی. معمولا از همین سایت‌های بالایی که نوشتم، گاردین لیگ تیبل، تایمز هایر ادویکیشن، تاپ یونیورسیتی، کامپلیت یونیورسیتی گاید، از اینا بتونید استفاده بکنید. یه مسئله مهمی هست که ذهن ما به تومن عادت داره و شما میدونم خیلی سخته. من با تمرین با دانشجوها میبینم که ایرانیان ریالز مثلا گفتن 3 میلیارد گفتن خیلی راحته ولی 30 میلیارد ریال خیلی سخته. ولی چیزی که متوجه شدم اینه که زیاد به اون چیزم اهمیت نمیدن که مبدأ پول مثلا چقدر، ریالیش چقدر. بیشتر دیدم که میگن خب پوند چقدر میشه. ولی شما جفتشو بدون، هر عددی که میخواید بگید، میزان تمکنتون رو میخواید بگید، میزان حقوقتون رو میخواید بگید که مثلا چه میدونم، مثلا حقوقتون اگه 10 میلیون بوده، 100 میلیون ایرانیان ریال بوده که معادل مثلا 800 پوند میشه. مثلا اگر این مقدار میشه 1200 پوند میشه. این موارد رو میتونید پاز بزنید و بر اساس این موارد شاید بهتون کمک بکنم. نکات هست توش و یه سری جوابای خوبی که معمولا دانشجوها دادن و من کمکشون کردم که این جوابا رو آماده بکنن و این جوابا رو دادم و بر اساس اینا اینترویو رو پاس کردن. یکی نشون میدم که میتونید سمپل ببینید که بر اساس اینجوری شما هم جوابتون رو اینجوری انتخاب بکنید. What other UK university could you have chosen? Why didn't you? و مثلا میگه این دانشجو هم دانشگاه گرینیچ پذیرش داشت، هم از دانشگاه کینسون و با وجود اینکه دانشگاه کینسون همه چیز بهتر بود از گرینیچ، ولی کمکش کردم که
مثلا بتونه یه دلایلی گفتم از اون موارد و از اون سامانه هایی استفاده کردیم که به نفع گرینیچ بوده که بتونه ارجاع بده و مثلا و این جوابا رو بتونه بده که در نهایت یه جواب مثلا همچین حالتی داده که اوکی بوده. Why did you choose University of Greenwich and what attracted you؟ این جواب رو براش آماده کردیم و realize that the University of Greenwich has 70% while Kingston University گفتم یکی از اون فاکتورهایی که هستش مثلا graduate prospects هست که مثلا بعد از فارغ التحصیلی چند درصد دانشجو یا مثلا وارد بازار کار میشن یا با یه لول بالاتر میخورن. ما گشتیم برای این دانشگاه تونستیم پیدا بکنیم که این 71% بیشتر از 69% بوده و خب اون مواردی که به نفعش بوده رو انتخاب کردیم. در مورد کمپس های مختلف اطلاعات تونستیم پیدا بکنیم، اطرافش چیه، چه جوریه، چه چیزایی داره، چرا بهش مثلا کمک میکنه. Can you explain each course module that would help you with your career goals؟ اینجا مثلا گفته این مثلا PE performance and development این توی این زمینه میتونه به من کمک بکنه در ادامه. گفته سوال پرسیدن بعد از اینکه فارغ التحصیل شد دقیقاً وارد چه کمپانی قرار بشی و بعد از اون چه مقدار قرار به دست بیاری که این جواب رو آماده کرده. Local areas and social amenities around the university، اطراف دانشگاه چیه، چه امکانات رفاهی هستش. خب توی گوگل مپ رفت دید و این جوابا رو پیدا کرد. long term plan ازتون ممکنه بپرسن در رابطه با هم future career aspirations and goals. How will your time at Greenwich help you in your achieving your goal؟ دقیقاً یه فرمت سوال دیگه، یه شکل دیگه از همون سوال How would studying this course at this university help you with your career plans؟ دقیقاً میتونه همون باشه و میگم سوال ممکنه به فرم‌های مختلفی پرسیده بشه. خب اینا دوباره جواب یه دانشجوی دیگه هستش که چرا انتخاب کرده. دوباره میتونید این رو پاز بزنید و why have you decided to study UK و این دانشجو مثلا اینقدر جواب آماده کرد و این دانشجو هم پاس کرد، مشکلی نداشته. which universities did you apply to؟ دانشگاه دیگه‌ای که مثلا اپلای کرده انتخاب کرد و اون بحثا چه کرایتریای اون دانشگاه رو انتخاب کرد. خیلی موارد زیادی نوشتش و این تیبل رو آماده کردش. مثلا بر اساس رنکینگ رفت، مثلا بر اساس رنکینگ گاردین لیگ تیبل و بر اساس رنکینگ تایمز هایر ادویکیشن مثلا انتخاب کردش و در نهایت اون دانشگاهی که مد نظرش بود رو مثلا واید یونیورسیتی آف وستمینستر دلایلش رو گفته، مثلا اسم اساتید رو گفته و مثلا اینکه چرا اون دانشگاه مثلا The University of Brunel مثلا چرا اون رو انتخاب نکرد و این دانشگاه رو انتخاب کرده. اسم اساتید دانشگاه رو پیدا کرده. یه سری از چیزایی هستش که معمولا توصیه میکنم که مثلا برید بدونید چه ریسرچی انجام دادن. دیگه خیلی مثلا ادوانسده، یعنی مثلا دیگه خیلی واقعا چند تا استاد رو بدونید، اینا دیگه خیلی کار زیادی انجام دادید. مثلا دانشجو کلی اساتید رو پیدا کرده بود و مثلا گفته اسم آخرین اسم یه استاد ایرانی هستش که اینجا به من کمک میکنه و من مثلا بر اساس این دلایل University Programs and Course Plan و اینکه What can you tell me about this course؟ این سوال ممکن ازتون بپرسن که شامل همه اون مواردی هستش که در رابطه با اون گفتم. حالا توی شما باید بگید شهریه‌اش این مقدار، شروع و پایانش اینه، ماژول هاش اینا هستن، هر ماژول چند واحده، آپشنال ماژول ها چی هستن، منداتوری ماژول ها چی هستن، هر اطلاعات بیشتری که بتونید بدید که مثلا این دانشجو اینا رو اینجوری نوشته. و how you will be assessed که گفتم مود اف اسسمنتی که گفتم مثلا یه اسکرین شات از صفحه دانشگاه گرفته بودش که مثلا چه مقدارش بر اساس کورس ورک، چه مقدارش بر اساس پرکتیکال مثلا پارتیسیپیشن. 99% بر اساس کورس ورک، 1% بر اساس پرکتیکال هستش. و اینجا نوشته که دیگه مثلا اسسمنت بر اساس 4 دسته‌بندی هستش: پرزنتیشن، پادکست، بلاگز، ریتن اگزامز، اند اف سمستر اگزام بر اساس امتحانات پایان ترم، کورس ورک، اسیز، این کلاس تست، پورتفولیوز و یکم دیزرتیشن هستش که حالا اینا هر کدوم چه وزنی دارن. مثلا 22% 22%ش
که مثلا مساوی با 40 کردیت، 40 واحد. این بر اساس اینه 1% دیگه بر اساس مثلا practical activities including مثلا شرکت کلاس participation، شرکت در مثلا فعالیت‌های کلاسی. بعد بتونید مود اف اسسمنت رو why did you decide to study abroad and how do you think this course is going to help you in your career. دوباره یه فرمت دیگه از همون سوالی که قبلا گفتم. این یه سامپلی هستش که این دانشجو اینجوری جواب داده. یونیورسیتی، لوکیشن، این توضیح داده دیگه بر اساس چه دیپارتمانیه، نزدیکاش KFC، مکدونالدز، پیتزا اکسپرس، فایو گایز، این چیزایی که اطراف اون دانشگاه است تو گوگل مپ دیده و این جواب آماده کرده. اکومودیشن، ترانسپورتیشن، اولش میخواد برسه کجا میخواد بره، بعدش برنامه‌اش بعد از اون چیه، چه مقدار هزینه‌اش هستش، 250 پوند پر ویک، اسمش چیه، آدرسش کجاست و مثلا این مقدار مثلا هزینه، چون با فرزندشون بود، هزینه زندگی توی لندن 1334 پوند ضرب در 9 که میشد 12006 پوند و گفته مثلا برای پسرم هم 845. این عددا همه عددهای ثابتیه، یعنی توی سایت gov.uk نوشته شده. و آیا اینکه برنامه دارید که توی یوکی کار بکنید که طبق اون فرمتی که گفتم اینطوری میتونید جواب بدید. و اهدافتون بعد از فارغ تحصیلی چیه؟ چجوری این درس، این رشته، این کورس میتونه به شما کمک بکنه؟ حقوقتون چقدر میتونه افزایش پیدا بکنه؟ چه کمکی بهتون میکنه؟ چرا باید این رشته رو بخونید؟ یه سری از جاهای دیدنی توی لندن رو هم برای خودش نوشته که بتونه جواب بده. در مجموع مصاحبه ویزای تحصیلی انگلستان چیز سختی نیستش که شما فکر بکنید که یه پروژه هستش که احتمال ریفیوز شدنتون هستش و شما صرفا همون مواردی که گفتم، اینکه بتونید زبان انگلیسیتون مناسب باشه و بیشترین ضربه رو که اگه ممکنه بتونید پیش بیاد به مشکل بر بخورید توی همین حوزه اینه که نتونید سوال رو متوجه بشید که بتونید جواب بدید. و مورد بعدی اینه که ریسرچ انجام بدید، یعنی 0 کیلومتر نباشید. قبلش برای خودتون برید توی سایت دانشگاه خیلی بگردید، توی یوتیوب دانشگاه، چون وقتی که زیاد ویدیو ازشون میبینید از اون طرف اطلاعات خیلی زیادی توی ذهنتون هست که اگه یه جای گیر کردید میتونید به اونها اشاره بکنید. شبکه‌های اجتماعیشون رو چک بکنید، اگه میتونید با مثلا اون دانشجوهای دیگرشون صحبت بکنید و هرچی اطلاعات بیشتر به دست بیارید راحت‌تر میتونید پاس بکنید. و احتمال اینکه مصاحبه رو پاس بکنید و این موارد داشته باشید، حتی در حد ابتدایی هم داشته باشید، احتمال اینکه بتونید مصاحبه رو پاس بکنید خیلی بیشتر از اینه که یه مثلا قول بزرگی باشه که نتونید از پسش بر بیایید. منطق رو رعایت میکنه. اگه شما رو ریفیوز میکنن یا یه میساندرستندینگ به وجود اومده، اون چیزی که شما گفتید خوب به ذهنشون نرسیده، یعنی خوب متوجه نشدن، یا اینکه شما سوال رو خوب متوجه نشدید، ولی اگه تحقیق بکنید یه مقداری یه سری جوابا رو آماده بکنید، دلیل نداره که مصاحبه رو پاس نکنید. و یه مورد آخر، نکته آخر اینه که در صورتی که مصاحبه رو نتونید، یعنی کانکشن اینترنت خوب نباشه، مصاحبه رو نتونید، یعنی خوب ارتباط برقرار نشه، از شما درخواست میکنن که حضوری برید VFS و اونجا مصاحبه رو، 2 مورد من اینجوری دیدم که مصاحبه رو اونجا برای شما برگزار بکنن که اونجا باز فرقی نمیکنه، اونجا اینترنت بهتری دارن. توی اتاق میشینید، یه لپتاپی هستش، از اون طرف اینترویور کانکت میشه، شما جواب همون سوال‌ها رو میدید و هیچ مشکلی نداره و راحت میتونید مصاحبه رو پاس بکنید و صرفا ریسرچ انجام بدید. و اگر باز نکته‌ای هستش که فکر میکنید که من توی جواب اون سوالی رو ممکنه که مثلا مطرح نکرده باشم و جواب سوال رو نداده باشم، که میتونید سوالاتتون رو توی کامنت زیر همین ویدیو بپرسید که وقتی که زیاد شد یک جا من در رابطه باشون توضیح بدم. متشکرم، روز خوبی داشته باشید.